بینندگان عزیز سلام به شما. کانون آواز تقدیم می کند جمعه ها ساعت 12 ظهر به وقت نیویورک، 9 صبح به وقت کالیفرنیا و 6 بعد از ظهر به وقت اروپا، فکر کنم 8:30 شب به وقت ایران. امروز با خبر شدم که در ایران این کانال ما رو دوستان خیلی خوب می گیرن و به نظر میاد که خود آخوندا فیلتر میذارن، خودشونم فیلتر شکن میفروشن به ملت، اینجوری هم پول میبرن هم مردم خوشحالن که دارن یک کاری انجام میدن. در صورت امروز با یکی از دوستانی هستیم که احتیاج به معرفی ندارن، آقای محمد کرمی، فعال حقوق بشر، نویسنده و یکی از دوستانی که سالها عمرش رو در سازمان مجاهدین نمیخوایم بگیم تلف کرد، صرف کرد. بعد به این نتیجه رسید که سازمان این سازمان قدیمی نیست و داره راه خودش رو خطا میره، تصمیم گرفت جدا بشه. وقتی جدا شد موجب آزار و اذیت و تهمت و تهدید سازمان قرار گرفت و ایشون هم تصمیم گرفته که بیاد خاطرات خودش رو با من و شما در میون بذاره. ویدیوهای ایشون روی بایگانی کانون آوا هست، روی بایگانی تلویزیون مردم هست. اگه اسم ایشون رو روی یوتیوب یا روی گوگل تایپ کنید، بنویسید، سرچ کنید به قول معروف یا به قول ایرانی ها بزنید، خیلی مقاله و ویدیو اینها میاد بیرون، همه رو میتونید ببینید. و خوشحالم که همینجوری که امروز ایشون پاسخ میدن به پرسشی که ازشون شده، این دوستان همیشه پاسخگو بودن، نظرات شما رو مد نظر قرار دادن، درست برعکس سازمان مجاهدین. امیدواریم سازمان مجاهدین هم یه روز به خودش بیاد و مسئولین یا مسئولین جدید یا مسئولین زنده تصمیم بگیرن که جوابگو باشن. آقای کرمی خیلی خوش آمدید. امروز قراره در مورد کمپ لیبرتی و ترک اعضای باقی مانده، قربان مگه کسی هم باقی مانده، بفرمایید صحبت کنید. خواهش بکنم. ضمن عرض سلام خدمت شما و بینندگان شما آقای سوردی و همچنین همتنان عزیزمون در هر کجا که صدای ما رو میشنون یا تصویر ما رو میبینن، همونطور که شما اعلام کردید من امروز میخوام در رابطه با بحث کمپ لیبرتی و آلبانی توضیحاتی بدم، اما قبل از اون به دو تا موضوع کوچیک میخوام اشاره بکنم که اولش سوالی بود که البته هر وقت هموطنانمون از هر قشری باشن سوال کنن ما جواب بدیم، حتی هواداران همین فرقه رجوی. امروز یکی از هواداران همین فرقه رجوی یا مجاهدین به اسم آقای محمد الهی که تحت پوش حزب مشروطه داره خودش رو اعلام میکنه، برای تیتر صفحه فیسبوکش هم زده، اما وقتی صفحه فیسبوکش وارد میشه اون پایین بالا که میری تماما این نشخوارهای سازمان مجاهدین بر علیه جدا شده هست. خب اما از اونجا که ما بنا رو گذاشتیم جواب دادن به تمامی سوالات، حتی اگه سوال خود مسعود رجوی یا مریم قجر عزیزانم باشه، ما حاضریم در اینجا جواب دیم. جواب این دوست هوادار فرقه رجوی هم میدیم. شاید سوال بعضی از همتنان عزیزمون هم باشه و این توضیح که من اینجا میخوام بدم با عرض پوزش از همتنان و فعالین سیاسی که در اروپا هستن، امیدوارم که به اینا بر نخوره. البته تو با صحبتان بهشون اشاره میکنم که منظور من همتنانمون یا فعالان سیاسی که در اروپا یا آمریکا هستن دارن به هرچی در وسعشون هست دارن در رابطه با ایران فعالیت بکنن و نزدشون با قلب ایران میزنه، منظور من با اونا نیست، اما منظور من با بقیه هستن که فقط شعر و شعار میدن و نسخه میپچن برای مردم ایران، به خصوص فرقه رجوی. این دوستمون آقای محمد الهی در صفحه فیسبوک تقریبا 2 هفته پیش از من یک سوالی کرد، با این شروع کرد که معما چرا جدا شده های سازمان و سازمان ها و احزاب بعد از جدایی فقط مبارزه را علیه سازمان قبلی خودشون ادامه میدن یا دیگر نظام ظالم و غارتگری نیست و محو شده؟ خب همونطور که توضیح دادم برای یک بار میخوام در این برنامه جواب این سوال بدم، اگه سوال هموطنانمون هستن خب اون دسته که همونطور گفتیم ممکنه شناختی نسبت به فرقه رجوی نداشته باشن، بحثمون با اونها جدا هست. با این حال ما
میان جواب میدیم برای عوامل فرقی رجزی، چه اونا که مواجب بگیر و مستقیم هستن یا اونا که غیر مستقیم و به ام، بدون اینکه این شهامت داشته باشن که با اسم واقعی و عکس واقعی خودشون بیان، میان تو پیکسوز یه چیزایی میاندازن و میرن. ما یک جواب دندانشکن میدیم به این عوامل که برن دفعه دیگه اگر خواست یا مریم قجر بیا یا رهبر غیبیشون یا سوال کن تا جوابشون. اول چیز دست اینه که از نظر این جماعت مبارزه با جمهوری اسلامی چیه؟ به خصوص اونم کسایی که در اروپا یا آمریکا لنگر انداختن. اول به اینو تعریف کنن آقا مبارزه چی هست؟ اونم با جمهوری اسلامی. ما که 30 سال با همین رژیم مبارزه مسلحانه کردیم، بارها هم تو برنامه اعلام کردیم که ما قبلا با این سازمان بودیم مبارزه مسلحانه میکردیم و به نقطه رسیدیم که دیگه مبارزه مسلحانه اشتباس و راه به جایی نمیبره. بهترین و کاملترین این مبارزه سیاسیه، همون کاری که الان در توی ایران هم دارن انجام میدن، مسلمات آمی. اگه به لحاظ مبارزه باشه ما با همین جمهوری اسلامی که هستش این آقایان نشستن در اروپا دارن شعار میدن 30 سال مبارزه کرد و بعد این رهبران بودن، به خصوص مسعود رجبی، مریم قدر عزتانلو که خیانت کردن و در رفتن. و بعد از سقوط صدام که ما تونستیم خودمان نجات بدیم، به عنوان یک فعال حقوق بشر یک مبارز سیاسی داریم راه همون ادامه میدیم. دقیقا هم به نقطه درستی انگوش گذاشتیم، ما از فرده بیرون اومدیم که داریم ماهیت رو چه افشان میکنیم و این دقیقا داریم نکاتی رو اشاره میکنیم که این فرقه رجوی داره به اصطلاح همگام یا دوشا دوشی که اون به اسلامی بر علیه ایران داره کار میکنه. یک آمار کلی من بخوام اگر بدم که تعداد جداشده هایی که دارن فعالیت میکنن در نظر بخوام بگیریم، حالا قبل از سال 62 هیچی، اینکه اگر بخوام اون مقطع حساب کنیم که خیلی از سازمان جدا شدن، اما از سال 62 به این وقت که سازمان مجاری همین فرقه رجوی جمهوری اسلامی زد از کردستان ایران بیرون کرد چون تو عراق و بقیه نیروهای سیاسی دیگه، از سال 1962 تا الان نزدیک 6000 نفر از این فرقه جدا شدن. از این 6000 نفر چه تعداد واقعا اومدن به اصطلاح اون واقعیت هایی که درون سازمان مجاهدین رو دارن افشا میکنن یا به نوعی دهن باز کردن و گوشه های از اون واقعیت های تلخ که در این فرقه رو بود دارن بیان میکنن، آیا بیش از 1% بوده؟ یعنی تقریبا رو هم دیگه با هم از سال 70 یا همون 62 به این ور حساب کنیم، آیا بیشتر از 60 نفر بوده که از همه چیز غیر همه چیز زدن، از جونشون همه چیز، حتی در توی اروپا اومدن شروع کردن واقعیت های درون این فرقه را افشا کردن، علی رغم که در همین تو اروپا بارها و بارها مورد ضرب و شتم قرار گرفتن از طریق همین عوامل فرقه و فرماندهانشون در اینجا. اگر این کار ما اشتباه بود، چرا مسعود رجوی از سال 74 داره حکم اعدام بر علیه جدا شده ها میده؟ همیشه یک چیز درست میگفت مسعود رجوی، میگفت ببینید عمل کرد و کار کرده شما رو از عمل کرد دشمنتون بسنجید. اگر دیدید به خال خورده هدف خورده، دقیقا نقطه ایه که دارن به شما تهاجم میکنن، دارن بهتون بد و بیرا میگن، اون موقع بدونید کارتون درست رو پس ادامه بدید. و همین منطق و همین استدلال خودشون هم واخه، مگه من دارم چی میگم که سازمان مجاهدی و شخص مسعود رجوی این همه بر علیه ما دشنام و توهین میده و حکم اعدام برای اون صادر میکنه؟ ما هیچ وقت به دوستان که اون جدا شدن و دنبال زندگیشون رفتن ایراد نمیگیم که چرا شدن، اما دنبال زندگیشون رفته. اما همین چند صد نفر، چند ده نفری که دیگه عمر داریم حرف ما نمیزنیم، اونم حرف فرد خود من نیست، من اون گوشای از اون جنایت هایی که در اون این فرقه رو دیدم دارم بیان میکنم، اونجاهایی دارم بیان میکنم که چطور با هماهنگی با جمهوری اسلامی نفرات رو به کشتن داشت میدن، نفرات که میرفتن برای ایران دیگه بر نمیگشتن، پشت فیلسین داشت گرای واقعیشون رو میداد به جمهوری اسلامی که اینا رو بزنه، که از این تعداد خیلی هم کشته شدن.
آیا در همین خارجه این افرادی که فعالین سیاسی احزاب سپاهات باشه، گروه ها باشن، افراد مستقل بخوان باشن، از خانم شیرین عبادی بگیرید تا آقای دکتر عبدالکریم لاهیجی که الان به عنوان رئیس فدراسیون بین المللی نهادهای حقوق بشری هست، چون من این دو تا شخصیت رو به این خاطر اسم بردم که دو تا شخصیت سیاسی مهمی هستن، الان تو اروپا همه جا اینا رو میشناسن. من با این دو، یعنی خانم عبادی و آقای لاهیجی، من صحبت کردم آقا شما چرا نمیاد سر این جنایتهایی که فرقه رجوی انجام داده با شناخت کاملی که داری چرا صحبت نمیخواید بکنید، چرا نمیخواید اینا رو بیان بکنید؟ به چی از هر دوتشون برگشتن گفتن آقا ما نمیخوایم با یک مش وحشی در بیفتیم، که اینا آدم های وحشی هم میان دشنام میدن، فوش ناموسی میدن، دعوا میکنن، تهدیدمون میکنن، ما نمیخوایم دنبال در سر با اینا نیستیم، اینا آدم های هوچیگری، حتی حمله فیزیکی میکنن. آقا هر کسی حاضر نیست با این فرقه حتی در این اروپ پشت در بیفتیم. نماز آخرش تا تقریبا دو سال پیش آقای کریم قطعی و محمد رضا روحانی به شدت داشتن از اینا دفاع میکردن، عضو شوراشون هم هستن، به اصطلاح عضو سازمان نبودن، اما به معنی که جدا شدن میبینیم که تو این دو ساله آنچه که دشنام هست به این دو نفر دارن میدن. یا آقای مصداقی جزء هیئت روابط خارجیشون بود، برای افشای زندان‌های جمهوری اسلامی همیشه با هیئت‌های سازمان داشت این برنامه شرکت می‌کرد، اما در عرض این 3-4 سالی که چشش باز شد به واقعیت‌های درون فرقه اومد، واقعیت‌هایی که ما بیان می‌کردیم و انگشت گذاشت روش بیان کرد، می‌بینیم که الان تو این 3-4 ساله هر اون چیزی که لایق مریم قجر بود و آقای مصداقی دارن میگن، یا خود شما آقای سردی نمونه دیگه، آقا شما میگه با سازمان مجاهدین پدر کشتگی داشتید، یا برعلیش هم میگه حرف بزنید، بجز این که اومدید آقا شو برنامه تلویزیونی که دارید ما میایم از شما کرایه میکنیم، از شما میگیریم برنامه رو داریم اجرا میکنیم. همیشه هم گفتیم اونا هم میتونن برنامه داشته باشن، حتی به اونا گفتم من چون میدونم شما خیلی فقیرین و پولای صدام حسین رو خرج کردین بی خود برای آمریکا، یا من به شما 50% تخفیف میدم. بله حالا میدونیم به شما هم دارن دشنام میدن، توهین میکنن. پس آقا این از شیوه های کاره اینه که هر کس حاضر نیست این بها رو بپردازه با این وحشی ها در بیاد، جد تو اروپا اینا وحشی هست. آقا اینا ادعا در ما اپوزیسیون، با عرض معذرت از تمام فعالین سیاسی اشاره کردم اول برنامه، آقا هر ننه قمری که تو اروپای آمریکا نشسته ادعا داره اپوزیسیونه، داره با آخونده مبارزه میکنه، آقا طرف 30 سال تو اروپا از ایران به دوره، درد رنج مردم ایران خبری نداره، نمیدونه چیه، این ور نشسته داره برای مردم ایران نسخه میپیچه، هر کدوم یک سایت یه وبلاگ دارن، بعضی همین اخبار که اصلاح طلبان تو ایران دارن انتشار میدن، میان اون رو کپی میگیرن و تحلیل آپوکلر خودشون دارن انتشار میدن، بعد میگن ما داریم با جمهوری اسلامی مبارزه میکنیم. یک اصطلاحی بودش که مثلا مسعود رجوی تا الان توی این چندین ساله بیش از 1500 بار اعلام کرد آقا ما جمهوری اسلامی رو سرنگون کردیم، آن با سر جاشه، اینی که تبدیل شده به یه چوکی درون فرقه. من فقط اینو تو پرانتز بگم، ردشم هر هفته توی فرقه رجوی یک برنامه بود روزای جمعه به اسم نشست سیاسی که بعد از اون برگزار میشد، یکی از مسئولین میومد تعدادی فاکت نمور قطار میکرد، تعدادی هم پان میشدن بر تایید حرفای او صحبت میکردم. بله اینا شاخصهای سرنگونیه که از فلان سناتور اشاره میکرد که فلان سناتور اینو گفته، یا فلان مجمعی گفته، فلان گروه سیاسی اینو گفته، پس اینا شاخصهای سرنگونی رژیمه. بعد از دو سال رژیم سرنگون میکردم، از سالن خارج میشدیم، بچه ها به هم میگفتن خب رژیم سرنگون میکردیم بریم تا هفته دیگه بیاییم، میرفتیم سر کار هفته دیگه دوباره میامدیم همین. از آن همین شده کار این یه که به اسم مبارزین و سیاسی تو خارجه نشستن 35 سال هم هست که از درد مردم ایران خبر ندارن، که با این نقطه پیچیدنشون صدای واقعی هم که از داخل ایران داره بلند میشه زیر شعر و شعره اینو داره خاموش میکنه. کسایی که تو ایران نشستن برای مبارزه مفرات آمیز میکنن خیلی چیز رو تونتر از خارجه نشینا دارن همون انتقاد میکنن، همون حرف میزنن،
اینقدر هم شاهامان دارن که حرف میزنن انتقاد کنن پاش وای نیستن میرن زندان شن میکشن. خدای رگ خارج نشینا اینقدر شهامت داره که بیاد یک چنین انتقاد تیز و تون مثل خانم نرگس محمدی یا مثل آقای موسیدی یا کروبی یا خیلی دیگه که الان تو زندان هستن از این اصلاح طلب و مونند اینا بتونن تیز انتقادشون رو بکنن. یا آخرین نمونه خانم فازه رفسنجانی که به خاطر بهایی گفتم من حاضرم وایسم باهاشم میپردازم. بله ایشون حتی به اصطلاح روبروی باباش وایساده الان، چون باباش گفت که این کار رو نکن، بعدم گفت این کار رو اشتباه کرده، ولی با قدرت وایساده جلوی پدرش. دقیقا گفت من با های کاری کردم حاضرم میپردازم. خب کدام از این به اصطلاح مبارزین یا سیاسی هایی که تو خارج نیستن این همه ادعا دارن میتونه یکی از این حرکات انجام بدن؟ در ثانی بیش از 100,000 تا وبلاگ و سایت وجود داره چه در داخل ایران چه در خارج ایران. این که میگم 100,000 تقریبیه که همه دارن به جمهوری اسلامی انتقاد میکنن که انتقادن همش دقیقا درسته که بر علیه آخونده دارن فعالیت میکنن. چند تا از همین سایت ها که وجود داره ترکان این شامت باباشون دارن که به فرقه رجبی دوتا انتقاد کنن یا یک مقاله بنویسن. آیا این جریان‌های سیاسی به خصوص اونهایی که تو خارجه هستن و در جریان کامل جنایت‌های فرقه رجوی هستن و میدونن اما سکوت کردن، آیا اینا همدست به اونا نیستن؟ آیا این خیانت به مردم ایران نیست که اون واقعیتی که از این فرقه میبینن در خارجه بخوان بیان نکنن؟ حالا اینا سوزشتون از چی که 30 تا 40 نفر جدا شده آمدن ماهیت این فرقه رو دارن افشا میکنن به اصطلاح جوش آوردن؟ مرضشون این شده که تو فکر میگن آقا چرا ما بر علیه این حرف میزنیم بر علیه جمهوری اسلامی؟ آقا به جمهوری اسلامی تنها پشتتان شده مبارزه که اینا میاد چند تا پشت میده به قرآن و به پیغمبر و اسلام، این شده مبارزه؟ آقا راست میگید بگید اصل مسئله، اصل مطلب دست بذارید، بگید درد مردم دست بذارید، بگید اون جنایت هایی که خود تو خارج شاهدش هستی رو اینا دست بذارید. ما که میدونیم چرا این کارو نمیکنن. 75% این افراد اتوبان دارن با ایران، رفت آمد دارن، نمیخوان بتونشون به خطر بیاد. یک بار بیان مبارزه رو معرفی میکنن، تعریف کنن، بگن آقا مبارزه یعنی چی؟ آیا این کاری که ما میکنی فرقه رجوی افشا میکنیم که چطور با همکاری غیر مستقیم یا مستقیمش چطور داره نیروهای فعال سیاسی واقعی رو با مخالفین خودش رو سرازیر میکنه؟ چی داره برمیخوره؟ آقای کرمی تو همین به اصطلاح تاپیک اول درباره کمپ لیبرتی و اعضای باقی مونده یه چیز جالب نوشتین روی فیسبوک، روی صفحه آقا نوشتید بامبول جدید درباره فروش املاک و وسایل در لیبرتی. من میخوام از شما و از بینندگان و شنوندگان این برنامه سوال کنم، آیا تا حالا ارتش آزادی بخشی دیدین در دنیا که در حال جنگ باشه ولی نگران این باشه که من این پادگان رو میخوام بفروشم یا 4 تا ماشین کهنه دارم و به خاطر فروختن اون ماجرای اشرف آشغالایی که اونجا بود اسلحه کهنه های صدام اینها چند نفر رو از دست دادن؟ آیا حالا هم میخوان همینجوری بازی یه سری دیگر رو قربانی کنن برای اینکه میخوان بفروشن؟ بفروشید پول در بیارید که چی؟ شما که میگید مردم بهتون کمک میکنن، شما که گلریزان که میکنید میگید اصلا دیگه وقت نداریم پولا رو بشماریم، چرا پس دروغ میگید برای 4 تا اسلحه و 4 تا اتاقه که مصرف شده آمریکایی که اینها به درد این میخوره که فقط لهش کنن بریزن استاتل آشغال، چرا خودتون اونجا نگه داشتید؟ این ماجرای فروش اموال چیه؟ اموال معمولا یا طرف خودش کار کرده یا ارث پدری است. این چیه؟ اینو برای ما بگید. ضمناً بینندگانم اگه میخوان میتونن با فیسبوک، با ایمیل، با شماره تلفنی که روی صفحه هست، با این دوستان، با کانون آوا، با مردم تیوی تماس بگیرن. همینجا باز از مجاهدین مخصوصا مسئولینشون تقاضا میکنم که مهمان من باشن. آقا من بارها از این آقای فیلابی دعوت کردم نمیان. آخه ببخشید خجالت داره، شما با این هیکلت میترسی از مسئولین سازمان. حالا آقای کرمی میگه خانم شیرین عبادی و آقای لایجی و اینا از به اصطلاح لات بازی مجاهدین میترسن. آقای فیلابی شما که عضوشون هستی شما هم که وحشت داری.
که نکنه بیای خدای نکرده یه چیزی بگی که حقیقت باشه و اونها ناراحت بشن. بفرمایید آقای کرمی. خواهش میکنم. من با عرض معذرت میخواستم یه نکته دیگه اشاره بکنم، بعد وارد این سوالی که شما کردید مفصل توضیح بدم اگر اجازه میدید آقای. بفرمایید بفرمایید. خواهش میکنم. موضوع بعدی که میخواستم اشاره بکنم دو موضوع فرعی بود، بعد به موضوع اصلیمون که همین لیبرتی و اموالش هستش به این مقامیان این مسئله اصلیمون مفصل صحبت کنم. موضوع بعدی این شویه که سالانه فرقه رجوی در فرانسه را میاندازه که مردم هم این شویه 17 جوان بهشون قدم میگفتن. اصلا نمیدونم این تاریخچه چی هست. در واقع تاریخچه این شو سالانه که 17 جوانه برمیگره به 30 خرداد که 30 خرداد مصادف با 19 یا 20 جوان میشود که هر ساله یک روز یا دو روز این بر اون بر میامدن در اطلاع 30 خرداد در گذشته، یعنی تا قبل از 2003 که صدامی بود و بوریگاهی داشتن میامدن تحت آقا تحت این که 30 خرداد دارن روز آغاز مبارزه مسلحانه، روز زندانیان سیاسی یا روز تأسیس سال روز تأسیس و پس یک جشن میگرفتن. اما بعد از سقوط صدام حسین و اشغال عراق توسط آمریکا و اون ارتش، چون که فرقه لدن یک ارتش ویژه بود مال صدام بودش، تقریبا یک گردان یک گردانش محسوب میشد، یکی از گردان های ویژهش بود، یک گردان تقریبا نزدیک 2500 تا نیرو داره که این گردان ویژه که به مال مجاهدین بود توسط آمریکا خلع سلاح شد و خلع لباس شد. خب بعد از اون سال 2003 یعنی 82 به این بعد اینا دیگه نمیتونستن بیان تحت عنوان ارتش آزادی بخش یا آغاز مبارزه مسلحانه یا روز زندانیان سیاسی دوباره بیان چنین برنامه ای اجرا بکنن. دیگه نه ارتش وجود داشت نه مبارزه مسلحانه. داستان زندانیان سیاسی هم که باد هوا بود، یعنی خود تعداد هوادارای این فرقه رجوی تو زندان‌های جمهوری اسلامی فکر نکنم از تعداد انگشتان دست بیشتر بشه همین الانش. خب اونم زندانیایی هستن که تقریبا خیلی‌هاشون سالای 65 70 اون زمانا تسکین شدن که حالا اونجا به تو قسمت زندان بهش اشاره خواهم کرد. خب از شانس اینا حالا یا از خوششانسی یا از بدشانسیشون، شانسی که آوردن روز 17 ژوئن 2003 یعنی 28 خرداد مریم قدر توسط پلیس فرانسه دستگیر شد که تاریخ 3 ژوئیه از زندان با آسیب زدن هوادارهاشون با حضور وکیل از زندان بیرون اومدش. خب تو این از سال 2003 به این وقت اینا میومدن تحت عنوان 17 ژوئن روز دستگیری مریم قدر به اصطلاح این جشن رو میگرفتن، یا به نوعی میشد گفتش که با یک اصطلاح آبرومندان شعارهای استراتژیک پیشینشون که چیزای پوشالی بود و به نوعی آمدن با این جابجا کردن و تحت عنوان این که مریم قجر از زندان زندان بوده یا مریم دستگیر شده یا اصطلاحی دیگه به کار می‌بردن میگفتن که روز کودتای دولت فرانسه علیه مقاومت ایران برگزار میکردن که معلوم نیست آقا این روز دستگیری چیه که اینا جشن میگیرن مراسم میگیرن برای قبلا میگرفتن الان حالا مال امسال میگم چی شده. اصلا میگه مریم قدر عزیزانلو در فرانسه حاکم بودی که پلیس فرانسه بر علیهش کودتا کرده که اونو حکومت کرده. واقعا ببینید چقدر یک استدلال میارن که مرغای پخته قرص زدن داره برشون میخن. اینا میگن زندانیان سیاسی، آقا تقریبا زندانیان سیاسی که تو ایران هستن همشون متعلق به مبارزین داخل کشور، یعنی متعلقین به جریانهای اصلاح طلب یا جریانهایی که با مبارزه مسلمانی برای آزادی دموکراسی ایران دارن میجنگن. حتی گروه های مثل گروه های کردیست و کومل این چیزا که قبلا تا بون استخان به مبارزه مسلحانه معتقدن الان از این بیزارن. اما فرقه رجوی چی؟ اینها تحت چه شعاری میخوار از آن مثلا این برنامه رو دارن نشان میدن؟ خب این سوی شالانه چقدر بی محتوا و مسخره هست.
قبلا به چه اسمی بود، بعد اومدن میگن به خاطری که پلیس اومده بر علیه ما کودتا تو این سالیان هم برای پر کردن سالانتون تست به دامن هر کس و ماکس خوشبختانه یا بدبختانه از شانس اینها بعد از اومدن آقای روحانی به پاریس لابی های عربشان که اینا عدست دادن تو فرانسه دیگه از آن دست به دامن خلق قهرمان لهستان شدن. آقای صاحبی این عکس های شماره 1 تا 12 رو اگر نشون بدی من یک توضیح میدم. عکس شماره 1 تا 10 تا وبلاگه که و یک دونه سایت که اینها مربوط به لهستانیه، به اصطلاح همون شیوه کاری که داعش داره میکنه، میگرده نیرو جوانه از لهستان این نفرات جذب کردن برایشون لهستانی ها اینها رو درست کردن و پیامی که برای خلق قهرمان لهستان مریم قجر فرستاده که بخوان اینها رو به دعوت کرده به این کنگره، نمیگه تظاهرات، میگه کنگره ایرانیان برای آزادی ایران. شماره 11 و 12 مربوط به هلند هست. اجازه بدید من اینها رو دارم نشون میدم الان. 3, 4, 5, 6, 7 و 8 و این خانم مارتا سنزوکم مجاهد هستن؟ نه این مجاهد نیست، این به اصطلاح یکی از دستندرکاران کمیته برگزاری این کنگره مجاهدینه. آها. یا اون آقاه یعنی دیگه آدم توی ایرانیان نداریم، آدم لایق که این خانم یا آقای کمیل درگ و جالبه کمیل آقا. خب بسیار عالی دوستان، ببینید که اونهایی که به خودشون باور ندارن چگونه میان سایت های مختلفی درست میکنن که از هر جایی بلکه بتونن یک نفر رو که ناآشنا هست با فریب داخل کنن. الان شماره 11 هستیم، طبق معمول همین لباس های زرد و تابلوهای بزرگ که معمولا وقتی که عکس ها رو دقت میکنیم یا یه سری سیاه‌پوست های آفریقایی هستن یا یه سری شرقی های اروپای شرقی و اینها. بله الان 12 رو داریم نشون میدیم. این عکس 11 و 12 معروف به سایت ها یا وبلاگ ها یا صفحه فیسبوک هست در هلند درست کردن. بله. شماره 12 نوشته که Grand Gathering. Gathering یعنی گرده همایی، گراند هم که یعنی بزرگ، یعنی گرده همایی بزرگ فری ایران. جالبه اسم مجاهدین رو نمی نویسن. هم... دقیقا سوال اصلی همینجا. آها. بله برای که آخه اگه مجاهدین رو یه نفر بنویسه طرف توی گوگل تایپ کنه اون لینک هایی میاد که امروز شما یکشو برای من فرستادید، اتفاقا گذاشتم روی فیسبوک زیر آگهی برنامه شما. خیلی جالبه که توی مجلس اصلا یه چنین صحبتایی شده، حتی آقای لیبرمن رو دیدم. لیبرمن یکی از تندروها هست که طرفدار اسرائیل و اینها هست، ولی صدای اون هم در اومده که به اینها میگه که کجا دارید میرید و چه کار میکنید. اشکالی نداره که اپوزیسیون یک کشوری رو حمایت کنید، ولی آیا این اپوزیسیون اپوزیسیون هست یا تلف کردن وقت؟ بفرمایید. بله خواهش میکنم. این یک بوده قضیه است که الان دارن در لهستان و هلند و همینطور الان اینجا دست دامن آفریقایی‌ها و افغانی‌ها شدن. در تو با این اشاره کنم برای لهستانی‌ها برای رفت و برگشتشون و 3 روز هتل و غذا و همه چیز که این 3-4 روز میرن و میان میگه با 40 یورو که فقط رفت و برگشت با اتوبوس به از لهستان به اینجا 150 تا 140 یورو جدا از هتل و غذا. اینو با 40 یورو میگن آقا شما رو میبریم 4 روز برمیگردیم و بهتون غذا میدیم و از این نفرات به طور ریز تمامی اطلاعاتشون رو میخواد، شماره تلفن، ایمیل، شماره پدر، شماره مادر، تاریخ تولد، آدرس، محل کار. یک فور اگه همین آدرس رو که دادم اشاره بکنید نفر بره برای تهیه کردن بلیطش 3 صفحه است که باید پر کنه، یعنی به طور ریز اطلاعات پردازن. برای چی؟ برای رفتن به یک کنگره، برای یک نمایش یا برای یک برنامه این اطلاعات ریز افراد رو میخواد. اینم به این دلیل که در برنامه ها یا نامه های بعدی که می‌نویسن برای مجاهای مختلف میان از اطلاعات این افراد استفاده میکنن، میگن این افراد حامی ما هستن، اینم مشخصاتشون. یعنی طرف رو به اسم این که داره میای برای یک برنامه کنگره ایران آزاد دعوت میکنن
مشخصاتش که میگیرن بعد میبرن استفاده میکنن بدون این که نفر اطلاع داشته باشه دارن چیکار میکنن با اطلاعات. این در اصل با لهستان. اما همینجا هزینه که قبلا میدادن به افغانی‌ها و آفریقایی‌ها، چون گفتید عربا دیگه باشون نیستن، گفتن ما نمیاد، به همین رابطه افغانیشون که قبلا تا سال گذشته ماهی 40 یا 50 یورو روز 40 یا 50 رو میدادن که این کارا براشون انجام برن نیرو جذب کنن، الان ما بین 70 تا 80 یورو داره بهشون میده که برن این کارا ادامه بدن، اونم همراه قضا و دارم اینجا باید بیان کنم که متاسفانه این فرقه رجوی مبارزش با ظلم آزادی شده به کجا رسیدن. حالا بزرگترین دستاورد این فرقه در این 5 ماه اخیر چی بوده؟ چند بار حمله و هک کردن، حمله و هک کردن سایت کانون آوا بود که متاسفانه هفته قبل تونستن به سرور اصلیش آسیب بزنن، برای 24 ساعت سایت کانون آوا رو بستن. خب مجدد با تلاش مسئولین مجدد رو امدادی شد و راه و تو همین چند ماه گذشته یکی دو مرتبه سایت ایران اینترلینک رو هک کردن. این شده مبارزه مسلحان، مبارزه فرقه رجوی با جمهوری اسلامی که میاد سایت ها و وبلاگ های جدا شده ها رو میده. یا باز در همین رابطه باهم چیز بکنم، ببینید همین عکسایی که شما نشون دادید تو صفحه های فیسبوکی مال لهستان نوشته، اولا که میاد خودشون هر مسئله با عفو حقوق بشر اشاره میکنه، با اون به اصطلاح با هم پیچش میکنه یا ساندویچ پیچش میکنه، یعنی هر چی میخواد بگه میاد میگه عفو حقوق بشر اینه گفته، میگه ما اعتراض داریم در این کنفرانس کنگره به که زندانیان عقیدتی وجود داره، زندانیان سیاسی در ایران وجود داره، ما به اعدام ها متوسطای اعدام در ایران اعتراض داریم، به شکنجه و تبعیض حقوق بشر اعتراض داریم، بعد اشاره میکنه میگه این در کتاب های در اعدامی های حقوق عفو بین‌الملل اومده، یا اشاره میکنن میگن ما به قانون شریعت و در رو پوشش و ازدواج اجباری رو که وقتی که افراد دختران خردسال میرن ازدواج هم میگه حق مدرسه رفتن ندارن، نمیتونن برن درس بخونن، ما به اینا اعتراض داریم. پس ما نمیداریم این همه خانومایی که تو ایران با مدارک بالا هستن اینا از کجا نمیدن، از کره دیگه وارد ایران میشن؟ یا میگن ما اعتراضمون به اینه که کودکان با به زور به ازدواج میبرن با مردان باله و یا کودکان به روسپیگری میکشن، این در کتاب‌های عفو بین‌الملل اشاره شده. وقتی که به آدرس هایی که خودشون دارن میدن سایت مال عفو بین‌الملل وقتی که میری تماما داره ایرور میده، یعنی میگه که چنین چیزی وجود نداره. اما میاد تو صفحه هلندیش همون عکس شماره 11 و 12 وقتی که وارد میشی میگه چیزی دیگه اصلا داره میگه، نوشته که این یک گرد همواره که ما سالانه در خارج از کشور برگزار میکنیم که هزاران آزادی ها فعال حقوق بشر از سراسر دنیا گرد هم میآیند. آقا این هزاران فعال حقوق بشر از سراسر دنیا چه ربطی به ایران داره که میشن صدای مردم ایران؟ بعد داره اشاره میکنه که امسال قرار آقای مکین، جان مکین معروف که عالم و آدم این آقا رو میشناسن، یکی از بزرگترین جنگ طلبان کسی که تو عراق نقش داشته، تو سوریه، تو افغانستان، تو تمام تو لیبی، تو اینا نقش داشته. اجازه بدید راجع به جان مکین بگیم که این قبلا هم موقعی که آقای اوباما و خانم کلینتون داشتن به اصطلاح سال 2008 اشتباه نکنم یا بله 2008 ایشون هم نامزد رئیس جمهوری شده بود و این آقا به دلیل اینکه وقتی ازش پرسیدن با ایران چه میکنی و ایشون با یه حالت مسخره‌ای گفت بام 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 یعنی ایران رو بمبارون میکنم، اصلا میشه گفت که اون انتخابات رو باخت. ضمناً آقای جان مکین یکی از اونایی هست که شما به درستی گفتی این ماجرای سوریه و امروز این اسلحه‌های آمریکایی که دست افرادی افتاده که هیچ کسی کنترل نداره و نمیدونه که اینها آیا نیروهای آزادی خواه هستن،
آیسیس هستن، عکسای این آقای جان مکین هست که با رهبران آیسیس رفته نشسته و بهشون قول داده و پول داده، بعد از یه مدتی متوجه شدن و آخرنش این بود که 500 میلیون دلار قرار بود پول بدن، بعد دیگه دولت آمد و آقای مکین خراب کردی و این آقا اصلا صلاحیت نداره، الانم فقط مونده به دلیل اینکه سناتور آریزونا هست و دیگه شغلی ازش برنمیاد، همینجوری خودشو علاف کرده و اینا میدونید دیگه زندگی خانوادگی ندارن، چون اینها در ایامی که سناتور هستن زن و دختر و بچه و اینهاشون در اون ایالت خودشون هست و اینها بیشتر در واشنگتن هستن، یعنی افراد مسنی هستن که هنوز این آدمای مجرد رفتار میکنن و اینها بهتره که همینجا بمونن تا بمیرن. حالا خب یه برنامه هم باشه، یه کسی 25,000 دلار 50,000 دلار بده که اینها بیان 10 دقیقه صحبت کنن فبه ها، و برید دوستان نگاه کنید ببینید که اعضای سنا، سناتورهای آمریکا و اعضای کنگره چجوری مجبورن روزانه 3 ساعت 4 ساعت تلفن بزنن به مردم و پول گدایی بکنن. خب برای یه کسی که برای نگه داشتن شغلش اینقدر مجبور گدایی کنه، یه دفعه یه پول بی زحمتی برسه اینجوری و خانم رجبی هم بشینه بغل دستشون بخندن، که خیلی ها میگن اون زیر میز چه خبره که این اینجوری میخنده، و الا تو گرد همایی یه جلسه. در صورت آقای جان مکین رو اگه خواستید بهتر بشناسید به من بگید تا من براتون لینک های مختلفی بفرستم، که حتی مردم آمریکا هم از دیوانه های جنگجوی مثل جنگجو، نه به معنی به اصطلاح رشید و چیز، اینهایی که دیوانه جنگ هستن، اینهایی که میخوان دنیا رو با آتش بکشن، متنفر شدن مردم آمریکا. بفرمایید. خواهش میکنم. مثلا این یکی داشتم این تفاوت‌ها رو که میگفتم که در صفحه ای که برای تبدیل کردم برای یه لهستان یک چیزی دیگه نوشتن، در صفحه هلندی اومده نوشته که سخنرانمون یکی جان مکین که شما اشاره کردید، که من قبلا هم عکسای جان مکین فرستادم تو نوشتم گذاشتم تو برنامه‌ام نشون دادم، چه در رابطه با سوریه، چه در رابطه با طالبان، چه در رابطه با لیبی که رفتن، و همه اینها این آقا اونجا حضور داره یک پای عقب میشه. یا نفر بعدیش رئیس سابق مجلس سنای آمریکا. بله اون آقای چیز بود که به اصطلاح با وجود که الان سنی ازش میره، به جرم تجاوز یا سوء استفاده های جنسی از بچه های جوان الان به زندان و اینها محکوم شده، از اون طرف میخوان که این چون پیر هست به اصطلاح زندانیش رو به عنوان معلق نگه دارن، ولی جریمه های خیلی زیادی داده. اونم یک کیشه، اون شهردار سان دیگو هم یک کیشه، شهردار قبلی نیویورک هم یکیه، آقای کندی معتاد، کندی معتاد هم یکیه. شما به من یه نفر معرفی کن، آقای علی آقا از کانادا، آقای مرداد همشهری عزیز من از کالیفرنیا، آقای فیلابی از فیرفکس، یک نفر رو معرفی کنید که اینها رفته باشن باهش صحبت کرده باشن و اون یک آدم باشه، یک انسان باشه، یک آدم شریف باشه. معرفی کنید، من اینجا روزی دو بار به مردم میگم. بفرمایید. خواهش میکنم. ضمناً عکسای جان مکین رو با افراد آیسیس توی گوگل خیلی ساده فقط بنویسین جان مکین به اضافه آیسیس، این عکسای رو میتونید ببینید. هزاران ایمیج یا هزاران تصویر در این رابطه هست که این آدم دیوانه را افتاد رفت اونجا و اسلحه و پول رو در اختیار اینها گذاشت که دنیا رو به اصطلاح نابودی دارن میکشن. بفرمایید. خواهش میکنم. همینطور مثلا تو اروپا هم که کسایی که دارن میارن دست کمی از این رو ندارن، تمامشون فساد اخلاقی به نوعی فسادهای دیگه دارن. این عوامل اومدن شدن سخنرانهاشون که مثلا اومده تو صفحه هلندی گفته به عنوان شخصیت داره اینها رو استفاده میکنه. خب فعلا که محل برنامهشون هم از این دارم متاسفانه به خاطر شرایط امنیتی پاریس که بعد این شلوغی که الان وجود داره چنین چیزی وجود نداره، یعنی الان محل بهشون ندادن، به نوعی اعلان نشده محل کجاست، اینو فقط میگن ما برنامه داریم. یک آدم سالم و باشرفی تو اینو پیدا نمیشه، تو مهمونان به اصطلاح اینو. یک ایرانی سالیان سال ما هرچی داریم میگن، یک ایرانی رو پیدا نکردیم بالای سن بره که بخواد از این، حتی کسایی که تو شورای رسلا خودشون هستن امثال فیلاوی و فیل اسپی و غیره،
یک نفر نیست بخواد بره، چون که واقعا ایرانیاش اونایی که مثلا کم نیستن تر اروپا متنفرن، اسمشون کلینه میاری و همه ازشون متنفر دادن، کسی حاضر نیست. حتی نفرات معمول، باور کنید آقای سعودی شما تو پاریس رو دیگه دیدید نفرات از ایران میان اینجا تو پارک هستن، جا برای استراحت اینا ندارن، نمیرن دیگه. رفتن به اون افراد مراجعه میکنن، افراد میگه توف میکنن، میگه ببین من اینجا اگه برم گدایی کنم بمیرم سمت شما نمیام که بخوام یه غذا از شما بخورم و بخوام تو برنامه تو شما پارسال نفرشون رو زدن اینجا مخواستن لباس چرد پنش دارن که پلیس بخواد. یعنی اینا اینقدر متنفرن توی مردم ایران، بعد میرن آفریقایی و افغانی و پول و از لهستان این بر اون بر دارن جمع میکنن. یا نمونه دیگهش در رابطه آلمان بود که همین دیروز اتفاق افتاد. یک خانم به اسم فاطمه تو هامبورگ دنبال یکی داشت که زنگ زد به اصطلاح صحبت میکرد، نفر تازه رفته اونجا پناهنده است. نه شما بیاید ما اینجا اینقدر قضیه هستیم. ببین دروغایی که میگن، میگن اینقدر ما قدرت داریم قضیه هستیم که ما جام زهر اتمی به رژیم قبولاندیم، داریم رژیم خون و باعث شد که این امضا بکنه. اینا که مخالفش بودن الان میگن ما این کار کردیم. بله تمام این تظاهرات برنامه هاشون اینو نوشتن. تقریبا به نفر نزدیک 3 ساعت 4 ساعت مخ طرف داره میزنه آقا تو ما بیاییم دارم، میگه من هیچی ندارم نمیتونم از آلمان خارج شم. نه شما بیاییم شما با ما هستید، ما کار قانونتون رو پیگیریم، ما اینقدر قوی هستیم تو اروپا که پلیس اصلا با ما کاری نداره، ما میبریم تو میاریم تو. وقتی که اون شرایط اروپا خیلی فرق کرده، از این کشور اروپایی به اون کشور بخوای بری در ورودی در مرد کارت شناسایی میخوام، پاسپورت میخوام، چون که پناهنده ها از هیچی خبر ندارن، به این شکل دارن گولشون میزنن. که این دوستمون آقایی که در هامبورگ بود با ما داشت میگفت، میگفتش که من هرچی دارم به این خانم میگم بابا من نمیتونم بیا، من هیچ مدرکی ندارم. گفته نه شما کارتون نه شما بیایی، ما اینقدر قوی هستیم، ما اینقدر چیز هستیم، شما راحت میبریم میاریم، شما فقط اسم ما رو کافی بیاری، ما براتون کمک میکنیم، تست رو مینوسیم، کمک میکنیم، مسائل قانونیتون حل میشه. تماما به دروغ دارن به پناهنده اینجا خالص میکنم. چه سودی داره که یک پناهنده رو دارن بیچاره میکنه که اگر از اون مرز وارد کشوری دیگه بشه تمام کیس پناهندهی که درخواست دادن زیر هم تو سوال میکنه آقا تو کجا داشتی میرفتی با کی داشتی میرفتی اینا که یک مشکل دوست دارن. خیلی از کشورها اینها رو با اون انترویوت میشن هرچند که تو لیست نیسته و خود همین دولت فرانسه میگه آقا اینها از نظر ما یک گروه غیر قانونی هستن، ما به خاطر مسائل حقوق بشر الان اینجا هستن، فعلشون قانونی نیست. بعد نکته ای که خیلی جالبه یا باهم اشاره بکنم، تحت عنوان این کمیته هایی که دارن این کنگره رو برگزار میکنن یک سری اسمای عجب و غجب گذاشتن که حتی نفری که این اسامی رو چیز کرده اینقدر حواس پرده که میدونه آقا اشرفی اصلا وجود نداره، اشرفی منهدم شد به تاریخ، به زوالان تاریخ پیوست. حالا من این تعدادی از این کمیته هایی که به اصطلاح مسئول برگزاری این کنگره با لهستانی هستن، نمیشه پارلمان اروپا، یک کمیته از پارلمان اروپا، کمیته پارلمانی بریتانیا برای آزادی ایران، کمیته همبستگی آلمانی برای ایران آزاد، کمیته بلژیکی نمایندگان مجلس برای ایران دموکراتی، کمپین بین‌المللی پارلمانی در دفاع از اشرف، ایتالیا کمیته از نمایندگان مجلس و شهروندان برای ایران آزاد، کمیته دوستان ایران آزاد در پارلمان دانمارک، در هلند گروه دوستان ایران آزاد، دوستان ایران آزاد در سوئد، دوستان ایران آزاد در نروژ، کمیته سوئیس در دفاع از اشرف. اینا رو به انگلیسی نوشته، نفری که اونجا اینقدر بی سواده که نمیتونه اینا رو بخونه. آقا اینا مال 7-8 سال پیشه. به همین خانمی که اعلان کردن تو آلمان، ببین سواد نداره که بخواد یک آدرس بده. بعد اینا میخوان این برنامه رو تنظیم کنن. اینم از شوی بوده که این جماعت میخوان انجام بدن و به این شکل به تلاطم افتادن و دارن میدن رو میبادن که همش هم با دروغ و دوز و پرش.
آقای کرمی، یه نفر از من سوال کرده بود اگر شما دوستان درباره این دستگیری یک یا چند نفر از اعضای مجاهدین گویا در آلبانی به خاطر اون بمبگذاری در دفتر حزب جمهوری اسلامی یا جای دیگه، آیا چیزی خبر دارید؟ آقای ایرج مصداقی در این باره یه چیزی نوشتن، ولی حقیقتش اون نوشته رو که میخونی به نظر میاد که ایشون اطلاع چندانی نداره، فقط همین جوری هی خواسته بگه که به اصطلاح من این مقاله رو یه جوری سرتاش به هم بیارم. شما چیزی میدونید آیا این شخصی که مثلا امروز میگن دستگیر شده، پلیس گرفته و ممکنه به ایران به اصطلاح مسترد بشه یا استرداد بشه یا به قول آمریکا یا هرچی برگردونن اونجا، آیا این مثلا کسی بوده که یکی از افتخاراتش تو سازمان این بوده که مثلا میگفته که مثلا دفتر اونجا رو من منفجر کردم، یا میشناسید اصلا ایشون رو؟ این که شما میگید این دو تا موضوع، اول اینکه چنین افرادی در سازمان بودن که چنین کارهای تروریستی که مثلا حزب جمهوری یا دفتر نخست وزیری یا بمب‌گذاری برای آقای خامنه ای یا تو کارهای تروریستی بزرگ که سالش انجام گرفت، بله وجود داشتم اونجا و میشناختم. این از این قضیه. اما قسمت بعدی در آلبانی موضوعی که اتفاق افتاده برمیگرده باز به دو موضوع هست. یک موضوع این که خانم فهیمه اروانی مسئول اول سازمان مجاهدین در سال 70-72 با اسم مستعار وارد آلبانی شد. وقتی که پلیس آلبانی متوجه شد خانم فهیمه اروانی رو بازداشت کرد، چون که قاچاق وارد آلبانی شده، که گویا بعد از یک دو هفته ایشون آزاد میکنه. اما یک نفر پلیس اینترپل، نه پلیس آلبانی، پلیس اینترپل در آلبانی یک نفر رو که جمهوری اسلامی شکایت کرده و سند مدرک داره که این فرد در یکی از دستندرکاران بمب‌گذاری در جمهوری اسلامی در حزب جمهوری بوده، یک نفر رو دستگیر کردن که اول حدسیات زده میشد که منصور کشمیری یا کلاهی باشه یا زهره افیانفر باشه، که بی بی سی هم یک دومت این خبر رو انعکاس داد، که بعد خود جمهوری اسلامی اومد تکلیف گفت هیچ کدوم از این اسامی که میگید نیستن، یک خانومه. واقعا اینه که هیچ کی نمیدونه این خانوم کیه. بله یک نفر دستگیر شده توسط پلیس اینترپل، جمهوری اسلامی میدونه اما اعلام نکرده، نمیکنه، نمیدونیم چرا، و دولت آلبانی هم تو این رابطه هیچ اشاره نکرده. متاسفانه از اونجایی که فرقه رجوی اینقدر رو راست و رک با مردم ایرانی، نه در رابطه با دستگیری خانم فهیمه اروانی مو به موضوع اشاره کرده، نه به این موضوع اشاره میکنه و موضع گیری میکنه، سرش مثل تب کرده زیره، بلکه میخواد ازش عبور کنه. هر کیم که میاد تو این رابطه تجدیلی داره تحلیل میکنه و چیزایی که همشون حسیات و برداشتای خودشون. این عین واقعیتی هست که من بیان کردم و تا اینجا من خبر دارم، یعنی هیچ کسی نمیدونه این فردی که الان دست پلیس اینترپول در آلبانی هست چی هستش. پلیس آلبانی میدونه، پلیس اینترپول میدونه، دولت ایران هم میدونه، اما هیچکی اعلام نکرده اسمشو. خانم فهیمه اروانی هم که دستگیر شده بود داره یکی دو هفته آزادش کردن فعلا، البته اونم با زور لابی ها و وکیل هایی که اونجا در آلبانی دارن. اینم جواب سوال دارم، نمیدونم آیا تونستم جواب. بله بله، من ممنونم از شما. خواهش. و اما بحث اصلیمون که در رابطه با بحث لیبرتی هستش، بخاطر اشاره بکنم که و در ادامهش برسیم به سوالی که شما در رابطه اموال لیبرتی کردید. واسه به شما اگر این عکسای 13 تا 24 نشون میدید، من توضیحاتی در رابطه با بحث اصلا لیبرتی رو توضیح بدیم که آقا اون داستان لیبرتی الان چی هست و کجا رسیده. و همونطور که هموطنانمون خبر داشتن، خانواده ها رفتن جلوی لیبرتی و دنبال این بودن که بتونن با عزیزانشون ملاقات بکنن، که سران فرقه رده به هیچ وجه اجازه ندادن و نمیدن، که حتی خانواده های سری آخر که رفتن برای دیدار، فاصله خانواده ها با اون بچه ها که صورتشون رو بستن اون بر باید شدن من 6 متره دارن برای خانواده ها شعار میدن. عذر میخوام از شما، من این عکسای خانواده ها رو دارم نشون میدم، فقط اجازه بدید به مردم یادآوری کنیم که اینها افرادی هستند که سازمان مجاهدین اعلام میکنه اینها سپاه قدس هستند
و فرستاده های به اصطلاح جمهوری اسلامی به اونجا. دوستان نگاه کنید به اینهایی که یکی از اینا والا شبیه مادر من هست که 80 خورده سالش هست، چجوری خانم در سپاه قدس. حتما اینها ماسک زدن. دوستان با هم ببینیم، من عکسای 13 تا چند رو نشون بدم؟ 24. بله شما صحبت کنید، من اینجا نشون بدم. خواهش میکنم. خب همینطور که همتونمون دارم میدونم، این عکس ها خانوادهایی هستن که تقریبا در 15 روز به عید نوروز مونده بود، تو دو سه سری تو این پروسه پارسال رفتن برای دیدار خانواده ها، برای عزیزانشون که در اونجا اسیر هستن. خب آقا میگن این خانواده ها چه درخواستی دارن؟ آقا رفتن اونجا میگن ما یک ساعت ملاقات میخوایم با عزیزانمون که 30 سال، 20 سال، 15 سال نیدیم. آقا قانون حتی در این جمهوری اسلامی که این همه بد میگیم بر علیه زندان داره، همه چیز داره، به زندانیش مرخصی میده، ملاقات داره، همشون، هیچ کدومشون نبوده که مثلا 30 سال ملاقات نداشته باشه. چطوره وقتی که خانواده میره اونجا میخواد عزیزشو ببینه بهشون اینا ملاقات نمیده؟ آقای کرمی من عذر میخوام، شاید الان جای خوبی باشه که من و شما راجع به یه دوستی به نام بابک صحبت کنیم که روی فیسبوک هست. خوب شد شما این رو گفتید من یادم بیاد. بابک یه جایی نوشته بود که برای من آقای سوربی، این دوستان که میگن ملاقاتی نداریم اینها، خب افرادی هم که در پادگان هستن ملاقاتی ندارن. گفتم اصلا اینجوری که شما میگید نیست. اولا همون موقعی هم که سرباز وظیفه هستی و تو آموزشی هستی که به اصطلاح مرخصی نداری بری منزل، ولی پدر و مادر شما اگه بلندشن از شیراز بیان کرمانشاه بیان اهواز، اونها چند ساعت قشنگ میان تو یک اتاقی توی همون دم پادگان ملاقات میکنن، حتی ظهر نهار پادگان رو هم براشون میارن با احترام. دیگر سربازا هم میان اونجا نامه بهشون میدن، حالا که داریم میری شیراز اینم بده به پدرم، اینم بده مادرم. ضمناً آقای بابک عزیز، دوست گرامی، شما همه جا مینویسی که من مجاهد نیستم بدبختانه. خب اولا چرا بدبختانه؟ خیلی قشنگ بلند شید برید عضو بشید و به اینها بپیوندید و برید این کار با شجاعت و شهامتی که اینها انجام میدن، با چوب جارو رژه میرن، شما هم انجام بدید. دوما اگر مجاهد نیستید چرا اینقدر دفاع میکنید؟ بخواین یکی از اونها بیاد دفاع کنه. دوستان همه میدونن سرباز 3 ماه که میره آموزش میبینه، بعد بهش مرخصی میدن، یه هفته میره خونه شون، بعد یه هفته تا 2 هفته بعد میره پادگان دیگه، بعد از اونجا بعد از 6 ماه توی اون شهر خونه اجاره میکنه، هر شب میره خونه میاد. این چه وضعی آخه سازمان مجاهدین؟ این بدبختا رو شستشوی مغزی دادی که به پدر و مادر خودشون خندم گرفته بود. این عکس رو داشتم نشون میدادم، این خانمی که با عصا وایساده بود، میخواستم بگم دوستان این عصا نیستا، این یکی از اسلحه های جیمز باند هست که دادن. شما هم داری لبخند میزنی. دادن دست این بنده خدا مادر، فکر کنم 70-80-90 سالش باشه، که بره با مجاهدین مبارزه و مقابله کنه. آخه چه مبارزه ای؟ اینها اومدن بیرون توی این خاک، توی این گرما، اسم بچهشون رو هم نوشتن امروز ملاقات با فلانی. خب بذارید ملاقات کنن که دیگه من و آقای کرمی نتونیم امروز صحبت کنیم. بفرمایید، اینم پاسخ آقای چیست؟ خواهش میکنم. واقعیت اینه که در تکر این مادر رو وقت که آدم میشه و اشکش در میاد، پیر زن 80 سالش 70 سالش، تمام امید آرزوش اینه که بعد از 30 سال بتونه صدای بچهش رو بشنوه. نمیگه آقا بچه‌م بیاد پیشم، میگه آقا من یک ساعت ببینم، یک ساعت صداشو بشنوم. چرا سازمان مجاهدین اجازه نمیده؟ من جوابشو دارم. چرا این آقای بابک و بابک های دیگه بیان جواب بدن چرا سازمان مجاهدین بعد از 30 سال اجازه نمیده به خانواده آخه یک ساعت بچه‌هاشون همون جلو در ببینن؟ باید هم فاصله 5 متر با همدیگه صحبت کنن، صورتشون رو نبندن. از چی میترسن؟ برای من اینجا این مسئله رو توضیح بدم که چرا علت هیچ. ببینید آقای سوزی، سال 2003 یعنی 82 که صدام حسین سقوط کرد، یکی دو پروسه دو یا سه نوبت بود که خانواده ها اومدن برای دیدار، سازمان اجازه داد. تقریبا 95% نفراتی که با خانواده هاشون ملاقات کردن اونجا دیگه رفتن، نفر سازمان نشدن، یا فرار کردن، مستقیم خودشون رفتن ایران، یا رفتن از طریق عراقی ها رفتن، یا آمدن تو کمپ آمریکایی از اون طریق رفتن.
و جلوی اینو سازمان گرفت با کمک ارتش آمریکا که در اونجا بود، چون که اگر این پروسه ادامه پیدا میکرد سازمان مجاهدین که یعنی این نفراتی که الان اونجا موندن این تعداد نبودن. این واقعیتی بود که ما با چشم خودمون دیدیم. بیش از 95% نفراتی که خانواده‌شون رو دیدن صحبت کردن دیگه اونجا نموندن. اون عشق و عاطفه خانوادگی که رجبی تو دل نفرات کشته بود دوباره جوانه زد، نفر نتونست. تمامی ترس و وحشت اینا از همین یکیه. حالا تو بحث لیبرتی تو بحث آلمانی مطلب بیشتر باز توضیح میدم، باز میکنم. آقا به چه دلیلی؟ از چی میترسه؟ از این میترسه، میدونه که اگر بخواد اجازه به بچه ها و خانواده‌اش صحبت کنن زمین و آسمان رو بزنه دیگه نمیتونه اون نفرات نگه داره، اون ذهن که ترک خود دیگه نمیتونه نگه داره. اون موقع است که وجود سازمان مجاهدین دیگه پوک میشه، نفرات وقتی برن دیگه چیزی نمیمونه. از اینش وحشت داره که نفرات برن وای نستن اینجا. آقای سوریون عکسای شماره 25 تا 28 رو نشون بدید. حالا من چون که بحث اشاره کردم به زندان ها مخواستم بگم آقا اگر چطوره تو زندان لیبرتی نفرات اجازه ندارن با خانواده هاشون صحبت کنن، اما چطور هست که همین جمهوری اسلامی که این همه خود فرقه رجوی، مسعود رجوی، مریم قجر قزوانلو در هر کجا بوق و کرنا که پیدا میکنن، بلنگو پیدا میکنن، داد و فریاد میکنن که آی این فاشیست، دقیقا هر چی که شما دید آقا درست، همه اینا که شما گفتید درست، بد تروریسم روی کره خاکی هسته، جنایت میکنه، تجاوز میکنه، میکشه، بالاترین ادامه را داره، تمامی این حرفایی که شما میگید درست، مارا تایید میکنه. اما چطور هست که همینطور تو این عکس ها دارید میبینید نشون میدید آقا چطوره تو زندان های جمهوری اسلامی موبایل وجود داره، دوربین وجود داره، اونم تو زندانیان سیاسیش، تو قصدادی که خود فرقه داره انتشار میده. آقای صوبی یک سوال از شما، آیا شما زندان امنیتی میشناسید تو این کره خاکی که زندانیانش تلفن موبایل و دوربین داشته باشن با بیرون تماس داشته باشن؟ والا نه، حتی توی آمریکا چند مدت پیش یک برنامه گذاشتن گفتن که بعضی از زندانی ها با توپ فوتبال و اینها از بیرون براشون یه سری به اصطلاح تلفن های موبیل شوت کردن داخل زندان، ولی اون زندانی ها رو به سختی به اصطلاح چیز میکنن و میفرستن انفرادی. ولی در رابطه با این که میگید، اتفاقا یه آقای بود به نام ارژنگ که اصلا فیلمایی میفرستاد که من یه دفعه گفتم والا پیرن ایشون از مال من اتودارتر، تمیزتر و خیلی قشنگ نشسته، انگار که یه نفر نور و صدا رو اونجا تنظیم کرده. و دیدیم دوستان، از جمهوری اسلامی نمیخوایم دفاع کنی، ولی آقای اکبر گنجی 141 صفحه منیفست فرستاد برخلاف جمهوری اسلامی، یا آقای تبرزدی و دیگران اصلا مصاحبه انجام میدن از اونجا، نوشته هاشون جای خود داره. در صورت این تجربه من هست، خوشبختانه من زندان های امنیتی نبودم، چه در دوره شاه چه در جمهوری اسلامی، دو سه باری باد ساواک به ما خورد یا گیر دادن این حزب اللهیا به ما در جمهوری اسلامی، ولی شانس آوردیم و در رفتیم. بفرمایید. خواهش میکنم، همینطور که الان عکس‌ها شما نشون 13 تهران 13 تا عکس، ببین اینا از تمامی زندان‌ها خبر دارن، از زندان‌های تبریز و شیراز و اصفهان تا زندان‌های تهران و میاناب و تمامی اینها با زندانیان در ارتباطن. اینها مقاله میدن بیرون، مصاحبه میکنن با رادیو بی بی سی، نوشته هاشون میاد بیرون. الان شما رو اشاره کردید آقای تبرزدی مصاحبه و مقالاتش میومد بیرون، این آقای ارژنگ که من عکسش فرستادم اینجا، این داره سر هر مسئله که پیش میاد یک به اصطلاح بیانیه میده بیرون. آقا چطوره این جمهوری اسلامی با این همه بدی که داره، با مارم گفتم آقا 100% میپذیریم وجود داره، همش هم درست شما میگید، چطوره این به این بدی نفراتش تو زندان این همه امکانات دارن، اما چطوره خانواده میاد جلوی کمپ لیبرتی برای یک ساعت نمیتونه با نفراتش ملاقات بشه، یه عکسی بهش بدن که این خانواده دلخوش باشه؟ آخه این چه قانونیه؟ آخه چقدر دروغ و حالا نمیخواستم چیزای دیگه استفاده کنم، چقدر دروغ و کفنگ اینها دارن میگن که
خودشون هم حداقل اینها رو انتشار ندن، این مدارکی که از تازه خودشون داره نشون میده، ما خود باور کنیم یا بیاییم حرفای خودت رو باور کنیم که اجازه نمیدیم این زندانیان اسیر رو با خانوادهشون برای یک ساعت ملاقات داشته باشن. اون عکس شماره 27 خواهشن آقای سلوی یک بار دیگه نشون میدین، این عکسی که از زندان گوهردشت کرج گرفته شده. اجازه بدید عکس شماره 27. آها، این دوستان مثل یه برنامه اول ماه می بوده، حتی سال نو هم یه جشنی گرفته بودن و چهارشنبه سوری جشن داشتن، سال نو جشن داشتن. این عکس زندان گوهردشت، این افراد عمدتاً اعضای زندانیان سیاسی هستند که به اصطلاح مال فرقه رجوی هستند، اینا در عملیات تروریستی دستگیر شدن، به خصوص آقای سعید ماسوری. خب اینجا مدت هاست که مریم خجر داره جیغ داد میزنه، جیغ بنفش و آبی و سبز و زرد میدید، سیاچان های قرون وسطایی داره اینا رو زیر شیطان شکنجه ها هستن. آخه نگاه بکنین هموطنان، چطور این عکس ها، این افراد زیر شکنجه های قرون وسطایی هستن و اینطور آمدن عکس میگیرن. آقای سعید ماسوری که من الان اشاره کردم، این یک دیپلومه بوده، اینکه ما تو خرابه اشرف سابق با هم بودیم، میریدیم و کلی چیز داشتیم. این در همین زندان جمهوری اسلامی خونده دکتراش گرفته، که الان مریم قدر وقتی که میخواد در تو با این به اسم این اطلاعیه میدن یا مقاله میدن بیرون، به اسم دکتر سعید ماسوری دارن صداش میکنن یا برایش استفاده میکنن. خب این چطور زندانیه که نفر دیپلومه میره الان بعد از بله مدت رو بخوام بگم نزدیک 20 سال الان زندانه، بعد از 20 سال دکتراش گرفته تو زندان. چرا تو این چند دهه حتی یک نفر اعضای فرقه رده موفق نشه یه عکس برای خونش بفرسته؟ اینا که ادعا میکنن دموکراتیک ترین سازمان رو کره زمین هست. باز اجازه بدید آقای کرمی در همین رابطه من بگم که اولین بار که من با آقای تبرزدی تماس گرفتم در ایران سال 2002-2003 بود و شماره تلفن موبیلی به من داده بودن که من هم تعجب کردم، گفتم ایشون در زندان تلفن موبیل داره یا تلفن همراه داره. آقای حسیبی به من گفت شما کاری به این نداشت، شما با ایشون تماس بگیر. وقتی تماس گرفتم با آقای ببخشید نه تمر زدی اون آقای کی بود، احمد باطبی، عذر میخوام، با آقای باطبی تماس گرفتم، آقای باطبی گفت که بله من الان مرخصی هستم برای اینکه به اصطلاح دندون پزشک و اینها مراجعه کنم و امتحانات دانشگاه رو بدم و اگه شما اجازه بدید من با شما مصاحبه نکنم تا بعد از امتحانات، که یه وقت اینها که منو آزاد کردن قیدی شرطی ناراحت نشن و بهش به من بگن که رفتی اون شرطی رو که گفتیم از بین بردی و حالا باید برگردی زندان و ما هم گفتیم ما حاضر نیستیم به شما هیچ صدمه یا خسارتی وارد بشه. و یادمه دوستانی که من رو میشناسن از سالها، مجاهدین، آقای مرداد، آقای علی آقا، آقای فیلابی، برید اونها همه هست ببینید که من آمدم گفتم که ایشون گفته که من الان از زندان مرخصی گرفتم برای اینکه دندونهامو به اصطلاح درست کنم و بعدم در امتحانات دانشگاه شرکت کنم. این هم در تایید حرف شما. بفرمایید. خواهش میکنم. واقعا این چه سیاستیه؟ اینا جشن و پایکوبی دارن، همون زمان که جشنشون تموم میشه بلافاصله عکس میگیرن میفرستن بیرون و سازمانم سریع انتشار داره میده. آقا این چه سیاستیه که یک نفر که در زندان هست، مادرش فوت کرده، اینا اطلاعیه میدن که فلانی در زندان دو سال تو زندان بوده، مادرش وقتی فوت کرد این مادرشو ندید، یا فلان زندانی در زندان مینار بخاطر اینکه نوع داروش عوض شده حالش وخیم شده، یا اینکه دارن از خانم نرگس محمدی استفاده میکنن که آقا ما محکوم میکنیم چون که اینشان الان به اصطلاح بچه هاشان در جای دیگر خودش نیسته، مریض هستن، نوعا حق خانم نرگس محمدی این نمیداریم که در زندان باشه، از نظر ما محکومه چون که یک زندانی سیاسی باید حرفشو بزنه، اما سوء استفاده که فرقه رجوی داره از این چیزا میکنه. اما چطوره وقتی چند ده نفر تا الان پدر مادرشون فوت کردن، نفراشون تو لیبرتی بودن، بچه‌هاشون تو لیبرتی بودن،
حسرت اینه به دل باشن که 5 دقیقه صدای بچه هاشون رو بشنون. چرا اینا رو اطلاعیه نمیدونه که ما این کار رو کردیم؟ چند صد تا خانوار تا الان اومده به دیدن بچه هاشون جلوی لیبرتی، چرا اجازه نمیدن؟ چند ده نفر تا الان به خاطر این چیزها که گلوگان گرفته شده به کشتن دادن. به چه دلیلی به اسم زندانی که خودشون میزنن زیر تقه به ام به ام مثل همین کاظمی و اون یکی ها که کشته شده به اسم اونا اطلاعیه اینا میدن بیرون که اونا رو بکشن؟ به چه دلیلی؟ آقا اگر بعد جمهوری اسلامی داره بد بکنه که اون داریم بدترش میکنه، نمیشه که. اگر اون کار جنایت شارکار شما که جنایت کارتره، بعد از چونکه بعد از 30 سال اجازه نداده کسی بخواد بچه‌ش بمیره، که در اینجا مجدد به خانواده های اشاره میکنن، برایشون هشدار میدم که هموطنان عزیز تا اونجا که میدونید شما باید نامه نگاری کنید، بنویسید به مجامع بین المللی حقوق بشری و دولت هایی که دستن در کار این جریان هستن، آمریکا، عراق و آلبانی، درخواست کنید که عزیزانتون رو ببینید. این حق شما، حق قانونی و مسلم شما که شما باید عزیزانتون رو ببینید. به این هشدار بدم که اینا رو دارن از زندان کوچیک به زندان بزرگتری برن میبرن. تلاش کنید که بتونید بچه‌هاتون رو آزاد کنید، نذارید به زندان بزرگتری دیگه برن. و اما چرا فرقه رضوی تن به تخلیه لیبرتی و فروش اموال داره میده؟ خب اگر هموطنانمون شنیده باشن، شاید تو بحث‌های مختلف ما گفته باشیم و یا تو سخنرانی‌های مسعود رجوی این باشه، مسعود رجوی بارها و بارها گفته که ما در خاک عراق پناهنده امام حسین هستیم، اینجا خاک امام حسینه و اگر 72 تن هم باشیم در اینجا میمونیم. اون موقع اشرف بود، گفتن ما در اشرف با 72 تن میمونیم و از اینجا بیرون نمیمونیم، در طوری که در اشرف صبر یک نفر نگه داشت، 54 تاشون کشته شد و 6 نفر مقبوله تا، یعنی 60 نفر از بین رفت. خب چه چیزی باعث شد که اینا اشرف رو ترک کنن؟ اون موقع خانم هیلاری کلینتون وزیر خارجه بود، باشون وارد معامله شد، گفت اگر میخوای اشرف از سیت تروریستی شما رو من بیارم بیرون، باید اشرف رو ترک کنید، شما رو بیارید لیبرتی، از لیبرتی بعد بیارید به جای دیگه. و در این معامله اینو پذیرفتن که اشرف رو ترک کنن و برای اونجا لشکر 72 تن با شعار همون به اصطلاح سمبول 72 تن امام حسین، گفتن ما با 72 تن اینجا نگه داریم به فروشتن انبال. آخه انبال حالا چه چیزه بود؟ با اشرف تو اشرف خیلی بیشتر بود، با خاطری که همش مال ارتش عراق بود، از اول هرچکتان اونجا جمع آوری کردن، یا بعد از سقوط نظام که کلی دزدی کردن از ادارات مختلف آوردن اونجا چیز کردن. آقای کرمی اجازه میدید یه ایمیلی رو که یکی از دوستان همین الان ارسال کرده بخونم؟ بله بفرمایید. ایشون نوشته: سلام آقای سربی، افرادی که هنوز در کمپ لیبرتی هستند، بسیاری از آنها در سالهای بعد از 1360 فرماندهان تیم‌های عملیاتی مجاهدین در ایران بودند و شخصا به افراد عادی در خیابان‌ها شلیک کرده و آنها را کشتند. طبق قوانین ایران، خانواده‌های مقتولین درخواست دستگیری و محاکمه آنها را دارند و در همین رابطه به قوه قضاییه شکایت کردند. قوه قضاییه هم از پلیس اینترپل درخواست کرده که آنها را هر کجای جهان که هستند دستگیر کنند. حالا سازمان مجاهدین هراس دارد که این افراد جنایتکار که دستشان به خون مردم ایران آغشته است، در موقع ورود به آلبانی دستگیر شده و به پلیس اینترپل تحویل داده شود. از جانب دیگر دولت آلبانی نیز بعید نیست که با ایران زد و بندی کرده و این افراد را به ایران تحویل دهند. این نفری هم که اخیراً در موقع ورود به آلبانی دستگیر شده را در همین رابطه باید دید. این نظر این دوستمون هست که ایشون هم سالهای سال با مجاهدین بودن. بفرمایید. خواهش
خواهش میکنم من فقط یه نکته اشاره بکنم به این ایمیل این هموطن دوستی که براتون فرستاده بود. البته جمهوری اسلامی تمامی نفرات که حتی اونهایی که تیمای عملیاتی بودن اینا رو مد نظر قرار نداده، چون که میدونه اینا فرماندهانی داشتن، کسای ارشدشون بودن که بهشون دستور اجرا رو میدادن و به همین خاطر دولت جمهوری اسلامی تقریبا نزدیک 115 نفر اصلی خواسته. وقتی که در یک کشور جنگ میشه یا چیزی میشه دیگه نمیان سرباز ساده رو یا قربان ساده رو چیز بکنن، میرن سراغ نفرات اصلی. و همین خاطر جمهوری اسلامی هم سراغ تیمورهای اصلی رفته و اونها رو خواسته. بله هموطنان کسایی که عزیزانشون رو از دست دادن به هر دلیلی، خب اونها حرف خودشون رو دارن، اما جمهوری اسلامی فقط اون سر و خورده یا خواسته که نفرات اصلی هست. بسیار ممنون، خواهش میکنم. اما گفتم داشتم توضیح میدادم که مسعود رجی با شگفت و حربه این که ما لشکر 72 تن باشن و در اشرف نوشت داشتیم برای فروش انبار که دیدیم اونجا 60 نفر کشتن، در توی که 72 نفر هم نبودن 101 نفر بودن و اموالی هم بود که مال دولت عراق بود، اونا میخواستن زمین های اونجا رو هم بفروشن، زمین های مرغومه که قصد کرده بودن که دولت اومد با سوز آمریکا و گفت آقا جون نه چنین چیزی نیست برید اینجا بیرید. خب حالا این که الان باعث شده اینها باید اینجا رو ترک کنن، وقتی این چیزا برامسته اینجا باز کنم بگم زمانی که اینا قرار شد اشرف رو ترک کنن، چیزی قبلا میگفتن اشرف مباش تن من مباش کوها به جمعه اشرف تکان نخواهد خود، یا خود مسعود رجوی میگفت اگر همه ما کشته بشیم ما اینجا رو ترک نمی کنیم چطور رو بهمون. اما وقتی که سوم بزرگ شد خود همه مسعود رجوی اما زیرا و همه حرفاش زد موقع نزدیک ترک اشرف بود یه نشست گذاشت گفت برخلاف حرفای قبلیش میشوری خب ما که به یک وجب خاک اشرف وابسته نیستیم، اشرف در دیار برهوت افتاده، کسی اینجا ما رو بزنه بخوشه خبردار نمیشه، ما که وابسته بخواد نیستیم، پس ما بریم کمپ لیبرتی. کمپ لیبرتی در منطقه سبز یک ساعت از محاسن کمپ لیبرتی که تو منطقه سبز تعریف کرده بود اینجا زیر دقاق خودشون هستیم، نزدیک و فروسته هسته کجا داره اتفاقی بیفته خرسری خبری میشه میره بالای آنتنا اونجا تو منطقه دل منطقه نظامی هستیم، این همه چیز کرده بود که چیه اینجا رو ترک کنن. و همونطور که بچه ها توی نشست های مختلف دارن خود متناقض شده که این چی داره میگه، قبلا اینطور میگفت در تو اشرف اکنون داره چیزی دیگه و بعد لیبرتی هم که برگشتن اومدن که خیلی وسایل نداشتن بیارن، چون که خیلی از چیزها رو مال دولت عراق بود و دلایلی نمیتونستن بیارن. وقتی هم که آمدن تو لیبرتی اینا با این امید بودن که در لیبرتی ماندگار خواهند بود و تا اول ده از اونجا هستن. به نقل قولی که از یکی از نشست‌های عباس طاهری اشاره میکنم که دوستان میگفتن بودن تازه به لیبرتی اومده بودن که به اصطلاح حال هوای این بود که اینجا کمپ توسط ما میخواییم بریم و این چیزایی که در یک نشست عباس طاهری یا همون رحمان میگه که این موضوع چیه شما دارید بیان میکنید که اینجا کمپ ترانزیت میگه که خب این برداشت بیرونی هست که از ترانزیت چه معنی رو برداشتی میکنن، ما از زمانی که به دنیا میاد و از این دنیا بخواهیم بریم همه ما ترانزیت هستیم، و خصوص مجاهد چشمش به اون تابوتی که جلوشه دائم باید نگاه کنه که اون تابوت که میذارن ببرنه. من از آن 70 ساله که در رابط ترانزیت هستم که از این دنیا برم به اون دنیا. ترانزیت سران سازمان وقت گرفتن لیبرتی اینو میدیدن که از همه رو به کشتن بدن و از اونجا بعد اونجا رو تخلیه بشه. یا به اطلاعی هایی که این لابی های مختلفشون که این 5-6 سالی که تو لیبرتی هستن داده میشد و اینو بخواهیم نگاه بکنید تماما خط خودت این بود که در لیبرتی در چیز بخواهیم بمونن، در لیبرتی بخواهیم بمونن. تا همین دیروز که یک کمیته بودش مال نماینده‌های کنگره آمریکا که باز در اونجا دارن اشاره میکنن درخواست حفاظت کامل، یعنی تطبیق این قطعنامه که صادر کردن قطعنامه 650 خواستار حفاظت کامل برابر با فرودگاه بین‌المللی بغداد شدن برای این کمپ لیبرتی.
آقا چرا این نماینده ها که این همه به فکر این نفر آدمی کشته نشن چرا یه چنین قطعنامه برای ترک عراق نمیدن؟ اگر راست میگن این آقایان واقعا دلشون برای این نفرات میسوزه، چرا سریعتر این کمپ لیبه در عراق ترک نمی کنن؟ داستان چیه که یک مشت از این سناتورها و یا کنگره یا که تو پارلماندارهای کنگره که تو مال آمریکا هستن اونجا همشون شعار میدن حفاظت این افراد، امکانات بیشتر برای حفاظت این افراد میخوان، اما حاضر نیستن یا یکشون یک صحبتی بکنه که آقا نه اینا رو از عراق ترک کنه، عراق خارج کنه. چرا؟ آیا میشه که از این نماینده های که از این سناتور جواب این چرا رو بده که چرا حاضر نیستن چنین چیزی بکنن؟ البته دلیلش مشخصه چرا، و اینم که الان باز فشار دارن میارن که باید دیگه عراق رو ترک کنن، چیزی بود که دولت عراق رو ما نمیتونیم مردممون رو کنترل کنیم، هر گونه اتفاقی بیفته مسئولیتش پای آمریکا و سازمان ملل، چون که در آن قراردادی که وقتی امضاشون میامدن به لیبرته اونجا قید کرده که اینا موقت اینجا هستن و دولت عراق تأکید کرده بود ما به هیچ وجه نمیتونیم مسئولیت اینا رو بپذیریم، اینها رو از اینجا ببرید، اینا بودن موقته. از آن که دیگه بعد از این کشتاری که 24 نفر کشته شدن سری آخر، دولت عراق کاملا دست چه بالا که آقا من نمیتونم مردم خودم رو حفاظت بکنم، چطور بیام یک مشت که مردم عراق تشنه به خونشونن اینا رو حفاظت بکنم؟ و به آمریکا گفت خودتون به قراردادتون یا عمل میکنه یا من اینا رو میرزم بیرون، کار ندارم کجا میخوام بکنم. و به همین دلیل جان کری این سری که سری آخر که رفت آلبانی به چی دلیل رفته بود؟ آیا فقط مسئله رابطش با آمریکا بود؟ نه، چیز مشخص به خاطر مسئله مجاهدین رفته بود آقای جان کری که اونجا مذاکره کرد، چون دولت آلبانی فقط پذیرفته بود اول 200 نفر برن، بعد تو معادلات بعدی اضافه کرد تا 1100 تا که بقیه بغیر نمیپذیرفت. که جان کری این سری آخر رفت صحبت کرد، یکی از شرایط این که کمک مالیاش دولت آمریکا بخواد به آلبانی بکنه به دولت آلبانی، یکی از شرایطش این شد که دولت آلبانی این 1900 نفر باقی مونده رو باید بپذیره، که تو این رابطه جدا از اون کمک مالی ثابت یک بابت این 1900 نفر هم بهشون کمک مالی میده، این همه شون تو سایت های خودشون هم هست. و به همین خاطر دولت آلبانی پذیرفت که اینا خارج بشن، یعنی امسال تا آخر سال اینها باید، یعنی جماعت فرقه بدنی باید لیبرتی در عراق رو ترک کنن. این عکس شماره 39 تا 43 آقای سرده شما اگر نشون بدید، خب سازمان آمده بامبول فروختن اجناس در لیبرتی داره علم میکنه. آقا 39 تا 49، بله 39 تا 49 اطلاعیه که فرقه رجوی در مقاطع مختلف داده برای که آره اینها نمیذارن این دستلا تاجرها یا دلالاشون دارن این جنس ها رو بخرن و چیز کنن در طور اموالشون هست. بله داریم نشون میدیم. جلوگیری از ورود تجار عراقی به لیبرتی برای خرید اموال ساکنان، کارشکنی آشکار در امر با در امر بازسکان. بازسکان یعنی بخوان بیان بر نفرات بیارن به آلبانی. خب چرا نمی‌نویسن انتقال اینا بازسکان. بله بفرمایید. این 28 فروردین 1395 15 آوریل 2016 نوشته شده. بله. و همینطور که اشاره کردم حتی در این کمیته که دیروز بود در ماوین دوتا کمیزی کمیته کنگره که در آمریکا بود دیروز که قطعنامه 650 ساده شد، باز اینجا هم دست گذاشته روی فروختن اموال و حفظ جان. آقا این اموال میگه چقدر چقدر ارزش داره؟ آقا خب ما میایم طوری دیگه حساب بکنیم، وقتی که از اشرف اینا رو بیرون کردن آمدن به لیبرتی با خودشون چی آوردن؟ هر کی وسایل ساک وسایل شخصی خودش گرفت، یک سری تو ساکاشون دوربین یا یک سری وسایل صوتی تصویری که میشد تو یک ساک قرار ده با خودشون برداشتن آوردن،
یه سری قابلمه لگن و آفتاب و قاشق و چنگال و لیوان و اینا رو بعدشون آوردن برای کار آشپزیشون. یه 30-40 دستگاه خودرو که مال تقریبا 25 سال پیش بعدشون با خودشون آوردن. نه بگیریم تمامی این 20 تا 30 خودرو که دارن مال 2015 هست نه 2016 هست. آقا 40 تا خودرو 2016 هم اینا دارن. آقا روی هم رفته این 40 تا خودرو و یک مش آفتاب و لگن و پارچ و خاشو و چنگال و اینها چقدر ارزش داره؟ چند میلیون دلار ارزش داره؟ آیا بیش از 5 میلیون دلار ارزش داره اینا؟ مطور که همه شون مال 20 سال پیشه، ما به قیمت روز مهم استفاده. جان 1900 نفر چقدر ارزش داره؟ به چه دلیلی این نماینده ها اینقدر برای این اجناد ارزش قائلن اما برای جان این افراد 1900 نفر ارزش قائل نیستن؟ چرا این همه سرکول خودشون از نماینده های اجاره ای تا سران فرقه تا مواجب بگیرای رنگ با رنگ سرکول خودشون میزنن به خاطر فروش این اجناد اما برای هیچ کی فکر جان این افراد نیست؟ آیا 5000 دلار اینقدر ارزش داره؟ خوشویی که هر سری مریم قدر اینجا اجرا میکنه مثل 8 مارس یا همین که تو ماه شوهن یا جویی داره اجرا میکنه یا برنامه اید که خرج خراجی که داشت به همسایه ها شما یک مش عرب میداد یا به ماه رمزون نواز داره میداد یک ماه دیگه ماه رمزونه خرجی که داره دو شب خرج داره میده به این عرب ها این که بیش از 5 میلیون یوروه نه دلار 5 میلیون یورو هر کدوم از اینا بیش از 5 میلیون یورو هزینهش میفته برای این مریم خجر عزیزان نور. چطوره جان این نفرات به اندازه این پول ارزش داره؟ این چه بامبولیه که این داره سرپا میکنه؟ و دیگر عوامل اجارهشون رو این دارن دست میذارن تماما به این دلیلی که میخوان نفرات رو اونجا نگه دارن. تو همین رابطه بخوام اشاره بکنم که مسعود رجوی داره اشاره میکنه به لشکر 313 امام زمان، چون که در کتابهای مختلف هستش نوشتن که وقتی امام زمان بخواد ظاهر بشه 313 نفر بهش میپیوندن. رجوی جنایتکار قبلا به اسم لشکر 72 101 نفر نگه داشت که 53 تا کشتن 7 نفر مفقود الاثر شدن یعنی 60 نفر ناپدید شده از این طبیعت نفر یه با قول خودشون لشکر 72 الان لشکر 313 امام زمان رو داره رامین داده در لیبرتی تحت پوش این که ما میخواییم اموال ما رو بپوشیم تحت این که میخواییم آقا ما مباهب به اموال ما هستیم تا اموال ما نپوشیم اینجا نمیریم میخواد مثل اشرف دوباره کشتاری را به نیازده. ما اگر بیایم همین ملاک قرار بدیم تو اشرف 60 نفر از 100 نفر 60 نفر کشته شدن اینجا از 313 نفر چند نفر میخواد مسعود رجوی حداقل بکشه؟ چند نفر میخواد بکشن؟ چرا؟ چون که فقط میخواد با خون بگه من هستم با خون جوانان با خون بچه های مردم ایران میخواد اون حیات ننگین خودش ادامه بده ولی اون اجناسی که اونجا 5 میلیون دلار 5 میلیون دلار باشه ارزش دونه یک نفر داره؟ دلیلش آقای سرب اینه که اینا این همه دست دارن رو انبال انبال انبال. آقا اونجا که یک سری بنگال هست که مال ارتش آمریکا بود که برای عراق گذاشته بود رفته بود، کولرگازی ها که مال ارتش آمریکا بود که بلی دروف عراق گذاشته بود، تمامی تحقیقات اونجا که مال ارتش آمریکا بود که گذاشته بود رفته بود، سنگرها و غیره همه اون دیوارهای زده خونپاره و توپ و این چیزا که اونجا همش مال ارتش آمریکا بود، الان فرقه رجوی میخواد اون بنگال ها و کولر ها و گونی هایی که توشون شن و ماسه هست یا اون دیوارای پیش ساخته و سنگل ها رو میخواد بفروشه، اون 500 متر در 500 متر محل میخواد بفروشه. چی میخواد اونجا بفروشه؟ چی داره اونجا؟ چقدر ارزش داره؟
تمام اینا بهانه است آقای سازی. هموطنان عزیز، یک هشدار من اینجا بدم به تمامی خانواده هایی که عزیزانشون در کمپ لیبرتی هستن. مسعود رجبی قصد داره به این شکل مجدد عزیزان شما را به کشتن بده. هموطنان عزیز، هر کاری که میتونید، هر کاری از دستتون برمیاد اقدام میکنید، با نامه‌نگاری، با تحصن در مقابل لیبرتی، نذارید عزیزانتون اینا به کشتن بدن. مسعود رجبی دوباره میخواد یک قدگاه دیگه درست کنه در اونجا، تحت عنوان فروش اموال هم میخواد نفراتون اونجا به کشتن بده، میخواد عزیزانتون اونجا به کشتن بده. اینو بدونین که مردم عراق تشنه به خون مجاهدین هستن، چون که مجاهدین در زمان صدام خیلی جنایت‌کردن در توی عراق. بارها بارها مسئولین عراقی ما میگفتن مواظب باشین شهرهای عربی نرین که شما رو میکنن. الان مسئول رجبی میخواد به امن نفرات اونجا به کشتن بده، بلا اموال 5 میلیون دلار که ارزش نداره. این دیگه خانواده های عزیز، به شما برمیگرد چقدر همت کنید، چقدر غیرت کنید که نذارید بچه هاتون اونجا دوباره مسئول رجبی رو کشتن بده. آقای سوبین، آیا تونستم جواب سوال شما رو بدم در رابطه با اموال لیبرتی؟ بله خیلی ممنون. شما یکم هم قیمت رو بالا زدی، گفتی 5 میلیون، ولی باز قشنگ توضیح داده که جان انسانها هر کدومش صدها میلیون ارزش داره، اصلا نمیشه قیمتی گذاشت. امیدواریم دوستان مجاهد بیان و بگن که چرا دارن این کار رو انجام میدن و به قول شما این بمبول بازی ها یا بامبول بازی ها چیه. خب شما از میگید این کار رو مسعود رجبی کرده، ولی هم تو اون ویدیو تو نوشته ای که به فارسی بود نوشته بود که به اصطلاح مسعود رجبی و سازمان مجاهدین و یکی از اون سناتورها یا مسئولین به صراحت میگه که ایشون زخمی شده و حتی میگه که در لیبرتی نیست. در این مورد شما اگه میخواین صحبت کنید یا هر موردی که خودتون میخواین. بله من اینو اشاره میکنم، بعد میام فرصت رو در تو بحث آلبانی توضیح میدم. این برمیگرده، این جلسه بود، مال جلسه سنای آمریکا بود که به اصطلاح جلسه نیروهای مسلح سنا بود در 7 اکتبر 2015 که تقریبا 2 ساعت برنامه هستش. که آقای سوربی اگر شما میشه لطف کنید اون عکس آخری که من براتون فرستادم و اون آدرس همین سایت مال این نیروهای مسلح مال سنا رو که تیتر اونو بفرستید تا من اینو توضیح مختصری میدم. بله من اونو الان نشون میدم. خواهش میکنم. یک جلسه بود که در 7 اکتبر بود، سخنگوی غیر رسمی سازمان مجاهدین جناب سرهنگ مارتین داره اینجا، بسلی مارتین داره اینجا از جانب مجاهدین صحبت میکنه. واقعا ببین ننگ بشره، ننگ برای مجاهدینه که یک ارتشی آمریکایی، یک سرهنگ آمریکایی تو سنای نیروهای مسلح آمریکا تو اون جلسه داره از مجاهدین دفاع میکنه و شده سخنگو اونها. و تو این فیلم هموطنان ببینم نزدیک 300-400 صفحه سند مجاهدین بهش دیدن اونجا داره صحبت میکنه و اینو داره از جانب اونا میگه. سناتور منشن میگه چه اتفاقی برای رهبری مجاهدین افتاده است؟ ما از 2003 تاکنون از وی خبری نداریم. کسی اطلاع دارد که وی چی پیش اومده؟ وسلین مارتین که سرهنگ بازنشسته و سخنگوی غیر رسمی مجاهدین و صحنه‌گردان شوهای مجاهدین است میگه وی در یک حمله زخمی شده، که این هم دروغه چون که میخوان قیمت مسعود رجبی ببره. سناتور منشین میگه آیا زنده است؟ آیا او هنوز زنده است؟ سرهنگ مارتین میگه طبق اطلاعاتی که من دارم یا به من داده ام بله. سناتور منشین میگه آیا وی در کمپ است؟ در کمپ لیبرتی؟ مارتین میگه وی خیر قربان آنجا نیست. سناتور ادامه میده میگه در ایالات متحده است؟ مارتین میگه خیر قربان. سناتور میگه پس کجان؟ مارتین میگه بنا به اخباری که به من داده شده وی در فرانسه هست. پس سناتور منشین میگه آیا او دیگر به عنوان رهبر شناخته نمی شود؟ مارتین میگه که او هنوز در کنار مریم رجوی رهبری مشترک هست. بعد سناتور میگه ولی او مریم رجوی شخص جلو، چهره بیرونی هست.
مارتین میگه بله، وی فردی که همه فعالیت ها رو، یعنی مریم رجب همه فعالیت ها و برنامه ها رو دنبال میکنه. وی رهبر است، یعنی مسعود رجبی رهبر است. اجازه بدیم به دوستان بیننده بگیم که میتونن روی گوگل تایپ کنن ویسلی مارتین گفته که رجبی was injured in 2003 now in France. یا اگر نتونستن پیدا کنن با من و شما تماس بگیرن تا این لینک رو و این ویدیو رو و این نوشته رو هم به انگلیسی هم به فارسی براشون بفرستیم. ضمناً این جلسه گویا سال 2015، بذارید بالا رو اینجا، 7 اکتبر 2015، بله بله 7 اکتبر 2015 بوده و جلسات مجلسین چه سنا چه کنگره آمریکا رو اونایش که محرمانه نباشه شما میتونید روی اینترنت ببینید و پیدا کنید. اینجا چیزی به اون صورت مخفی نیست. بفرمایید. خواهش میکنم ببینید آخه چی شده. سازمان مجاهدین و شخص مسعود رجبی سرنوشتشون به کجا رسیده، به چه روزی افتادن که آمریکا نماینده های و سناتورهای امثال جان مکین و سرهنگ مارتین و پاتریک کندی اومدن شدن سخنگوی غیر رسمیشون و دارن از این سازمان دفاع میکنن. آیا این مایه ننگ براشون نیست؟ این به کجا رسیدن؟ به چه نقطه رسیدن که چنین به چنین چیزی گرفتار شدن؟ اتفاقا این آقای فیلاوی همیشه میگه تو اول بگو با کیان دوستی پسانگه بگویم که تو کیستی. آقای فیلاوی این سوال منه از امروز از شما، شما اول بگید با کیان دوستید، ما اون موقع میگیم که شما کی هستید. بفرمایید. خواهش میکنم. من یک اشاره کوتاه اینجا کردم به نصفه چون که وقت زیاد ندارم. من فقط میخواستم اشاره هم به بحث آلبانی و زندان بزرگی که برای اسیرانی که دارن میبرن داره تبدیل میشه، یعنی از زندان کوچیک لیبرتی به زندان بزرگی به اسم آلبانی. خب آقا دارن از لیبرتی میبرنشون به آلبانی. آلبانی چون که در ایران سفارت نداره، خانواده ها متاسفانه نمیتونن بهش مراجعه بکنن و هرچی نامه نگاری هم که میکنی چون که نامت میره برگشتش با کسی نیست که بخواد جواب بده. در آلبانی متاسفانه با اپوزیسیون آلبانی که همون نخبه‌زیر سابقش باشه، از طریق اون با یک سری لابی‌هایی که دست و پا کردن الان داره همون برنامه‌ای که در عراق و بحثی‌ها داشتن داره اجرا میکنه و شروع کرده توطئه‌هایی که در آلبانی بر علیه نفرات جدا شده، به خصوص اونهایی که حاضر نشدن به هیچ وجه به اصطلاح سر مقابل رجبی تسلیم بیارن و کوتاه بیان، که برای بیرون راندن آقای احسان بدی و سیاوش رستار از تیرانا اینا همه کاری کردن که آقای احسان بدی اومد در روزنامه ها و تلویزیون اونجا یک دو تا مصاحبه انجام داد تا حدود اینا رو دست و پاشون رو بسته که نمیتونن بهشون کاری بکنن. یا خانم آنتنگلتون مصاحبه روشنگری خیلی جالبی داشت که به همین خاطر توی رسانه های تیرانا انعکاس در رسانه های آلبانی انعکاس خیلی زیادی داشتش و اینا رو دستشون تا حدودی بعد. اما در آلبانی خانم آلما بلا رئیس اداره مهاجرت آلبانی و رئیس کمپی که نفراتی که فرقه در اونجا هستن دست این خانومه و یا خانومی دیگر به اسم ماریانا که رئیس بخشی که رابط دولت با کمیسوریا میباشه، فرقه رجوی این دوتا مسئول خریده. وقتی که نفرات میخوان جدا بشن به این دو نفر میگن ما میخوان جدا بشیم، اینها نمیذارن، سنگ اندازی میکنن، میگن چون که شما امضا دادید مجاهدین وکیل وسیع شما هستن و کارهای شما رو پیگیری میکنن، شما نمیتونید جدا بشید. خانم آلما بلا و ماینا چرا اجازه نمیده که این نفرات بیان بیرون؟ میگه آقا شما بخواییم بیان بیرون، میریم بیرون باید معتاد میشیم، میسیم گدایی میکنیم، باید گوشه خیابون میکنیم. آقا به اینا چه ربطی داره؟ به چه دلیل دایی دلسوزتر از مادر شدن این دو نفر که به کسایی که میخوان جدا بشن نمیذارن، مانع تراشی میکنن، نفرات میدرزونن، ما ناامیدشون میکنن. این ور با لابی های آمریکایی آلبانیشون تلاش کردن که نفرات خبر ببرن اونجا و نذارن که خانواده های بچه هایی که تو آلبانی هستن بچه هاشون رو ببینن.
الان نزدیک 2 سال است که خانواده آقای ستار رفتار میخواد این آقا رو ملاقات کنه. ببینید به طور مشخص خانومش و برادرش دوبار اینا رفتن ترکیه سفارت آلبانی برای دریافت ویزا، اما اجازه نمیده این خانم آلمابلا اجازه نمیده که به سفارت که به اینا ویزا بده که بخوام بیام. توشون کارشون سنگ اندازی میکنه. الان 2 سال داره اینا رو سر میدونه که این خانواده چند بار رفتن ترکیه چند مدت موندن که بتونن اینجا اجازه بگیرن برن ملاقاتشون. خب به چه دلیلی اینا دارن سنگ اندازی میکنن گرین کارت اقامت دائم این نفرات رو نمیدن؟ هر دنبال دارن میدونن میگن تمدیدش باید بکنی. خب به چه دلیل وقتی به پلیس مراجعه میکنن تو آلبانی این نفرات جدا شده که از دست فرقه در رفتن، پلیس به اینو جواب داره حسابی نمیده، نمیذاره کارشون رو پیش ببرن. آقا به اینو اجازه نمیدن به نفرات جدا شده یعنی به آقای بیری و آقای سیاوش رفتار اجازه نمیدن که اینو وکیل بگیرن. سراغ چند تا وکیل رفتن، بعد از مدتی وکیل میگه آقا به ما اجازه نمیدن ما وکیل شما رو داشته باشیم. پلیس آقا میگه شما نمیتونید، نفرات دولت به ما بلن میگن نمیتونید. آقا به چه دلیلی، چه لابی قدرتمندی اونجا تو وزارت کشور پلیس هست که داره اینها رو هدایت میکنه، نمیذاره کار این بچه پیش بره؟ آن نفرات جدا شده دنبال کار هستن در شهر تیرانا. دولت گفته به این جدا شده به این ایران به مجاهدین که اینجا هستن آقا جون کار ندیم. به چه دلیلی کار نمیاد به اینو بدن؟ نفر بره دزدی رو کنه بره دنبال چه کاری؟ آقا نفر میخواد بره کار کنه که برپاش برپای خودش بتونه زندگی کنه. همونطور که براتون تو زبانهای کلاس های زبانشون درست مشکل درست کردن الان هم دارن اونجا مشکل پیش میبرن. ما همینجا باید به خانواده داریم هشدار میدیم. اولا که تمام درخواستمون از تمامی هموطنانمون که در اروپا هستن در آمریکا هستن خواهش میکنیم، درخواست داریم، تمنا میکنیم آقا به هر شکلی که میتونن از طریق کمیساری از طریق سازمان های حقوق بشری بین المللی به دولت آلمانی فشار بیارن آقا افرادی که میخوان جدا بشن یا جدا شدن و تحت فشار و تحت منگنه نذارن. آقا کمک کنیم این بندگان خدا میخوان برن دنبال زندگیشون، نمیخوان در اسارت فرقه رجبی باشن. به خانواده ها هشدار میدیم آقا اگر بخوان حرکت نکنن، بخوان اعتراض نکنن، بخوان نامه‌نگاری نکنن به مجامع بین‌المللی، از زندان کوچیک لیبرتی دارن به زندان بزرگتری به اسم آلبانی میبرن بچه ها رو که ان رجبی نمیخواد چیز بکنه. همون که قبلا هم توضیح دادم این نفرات بخوان جدا بشن دیگه چیزی از این سازمان باقی نمیمونه. نمیخواد که متلاشی بشه، سازمانش هم نمیخواد بذاره متلاشی بشه، چون که تجربهش داره. 2 سال پیش که نفرات اومدن نزدیک 400 نفر رفتن دنبال زندگیشون. اگر الان اینطور سخت سخت نکرده بود خیلی دیگه رفته بودن. به همین دلیل با لابیای آمریکایی و آلبانیاییشون فرقه رجبی دارن تا اونجا که میدونه داره فشار میاره، داره اینها رو ترس گذاشته، تحت ترس گذاشته که کسی جدا نشه. اونها هم که جدا شدن داره بهشون هر روز سختتر و سختتر میکنه که چیه تیرانا و آلبانی رو ترک کنن، به خصوص تیرانا رو ترک کنن برن تو شهرهای دور. ما نمیدونیم آقا سوال ما که به عنوان یک فعال حقوق بشر هست داریم مسئله رو بگیریم. سوال ما اینه که این دوتا خانم یعنی خانم ماریانا و خانم آلمافلا چه کاره هستن که شدن وکیل وسیع سازمان مجاهدین نمیذارن این افراد جدا بشن برن دنبال زندگیشون؟ آقای کرمی چون یه فیلمی هست از اکسیون جدا شدگان در تاریخ 14 می 2016 به مدت 16 دقیقه و قراره که این رو در آخر برنامه پخش کنیم، در 2-3 دقیقه مایل هستید در مورد این اکسیون صحبت کنید یا اون فیلم خودش گویای همه چیز هست؟ البته چون که متأسفانه حرف زیاد داریم و همیشه ما طبق معمول زمان کم میاریم، من فقط بخوام اشاره بکنم که این اکسیون همونطور که اشاره کردم در رابطه با آزادی دوستان اسیرمون هستش که چه در آلبانی و چه در لیبرتی هستن که تعدادی از دوستانمون تونستن اجازه بگیرن در کل، که خود فیلم گویای همه چیز هست، تعدادی از دوستانمون در کل
برای این برنامه شرکت کرده بودن که حتما من چیز دارم تمایل دارم که خود هموطنانمون ببینن و صحبت هایی که این دوستانمون دارن و پلاکارتی که دارن و خواستشون رو ببینن. چه ما تا اونجا که بدونیم تلاش میکنیم که صدای گویای این اسیران در آلبانه و لیبرتی باشیم. بسیار ممنونم از شما، آخر هفته خوبی براتون آرزو میکنم. امیدوارم همونجوری که شما گفتید که گفتنی ها کم نیست، من و تو کم گفتیم، بتونیم بیشتر صحبت کنیم. بازم اینجا از دوستان مجاهد مخصوصا مسئولین میخوایم که اگر صحبتی دارن در رابطه با صحبت های شما، اونها هم از تلویزیون مردم که شعارش هست تلویزیون مردم با مردم برای مردم و با حمایت مردم استفاده کنن تا بینندگان نظر بدهند. ممنونم آقای کرمی، بریم با هم اون فیلم رو ببینیم. خواهش میکنم. بله، روز روزگار به شما خوش. ممنونم از اینکه با ما بودید. مرسی. همچنین شما و همتون هم خیلی ممنون. دوستان عزیز، با آقای محمد کرمی بودیم. این ویدیو تا یکی دو ساعت دیگه روی یوتیوب، روی صفحه به اصطلاح بایگانی تلویزیون مردم گذاشته میشه و میتونید تماشا کنید، برای دوستانتون هم ارسال کنید. پس با هم بریم این ویدیویی رو که دوستان تهیه کردن از کلن آلمان با هم ببینیم و امیدوار باشیم که با گفتن این خاطرات، با گفتن این ماجراها، راه حلی برای فردا به اصطلاح درست کرده باشیم. روز روزگار بر شما عزیزان خوش. برنامه ها رو پی بگیرید. مرسی. ما اینها اینجا جمع شدیم در یک اکسیون اعتراضی به کارهایی